درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نویسنده علیرضا غلامی، بازبینی و نشر قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، گویش عیسی. avayaboof.com. فایل 1. سخن نویسنده. پرسش جدی و مهم ما مردمان مناطق خاورمیانه، به ویژه ایران، با توجه به دارا بودن پیشینه تاریخی و مدنیت این است که چرا نتوانستیم در دنیای مدرن به آزادی، این حق بدیهی و بی تردید انسانی برسیم. باید بررسی کرد چرا حتی حاکمانی که خود از بطن جامعه برآمده‌اند بعد از مدتی به یکسونگری روی می‌آورند. آیا فرهنگ و به خصوص فرهنگی که از نیاکانمان به ارث برده ایم می‌تواند تأثیر زیادی در نگرش، تفکرات و اندیشه ما گذارد و خود به خود تأییدیه‌ای به حاکم وقت بدهد که او به همین واسطه آزادی، حق مسلم مردمان این سرزمین را سلب کند؟ یا اینکه باورهایی در فرهنگ و افکارمان چنان ریشه دواندند که خود روی هر گونه آزادی خواهی خط قرمز کشیده ایم؟ باورهایی که از دین مایه و جان گرفته‌اند، یا داستانهای اسطوره‌ای که از قدیم به جای مانده‌اند و ما از آنها برای پند و اندرز به بچه‌هامان استفاده می‌کنیم و در ذهنشان نوعی اندیشه به وجود می‌آوریم که رهایی از آن مستلزم زمان زیادی است. باید هرچه زودتر برای ساختن فرهنگ مدرن دست به کار شد تا سرانجام با حذف باورهای قدیمی و نادرست، نسل‌های بعدی از این مشکل فرهنگی رهایی پیدا کرده و آزادانه زندگی کنند. فلسفه در دوران رنسانس اروپا با مطرح کردن پرسش‌های متعدد دین به چالش کشیده شد و با پاسخ‌های مطرح شده دین دیگر نمی‌توانست از جملاتی مانند چنین آمده یا تقدیر این است یا خواست او بر این بوده استفاده کند. آگوستینوس که خود یکی از کاردینال‌های کلیسای روم بود، از فلسفه افلاطونی و ارسطویی بهره برد و برای دین مسیحیت فلسفه‌ای تبیین کرد. در اسلام هم فارابی و ابن سینا با کمک همان فیلسوفان یعنی افلاطون و ارسطو فلسفه‌ای برای دین خود بنا نهادند. شوربختانه ما در کشورمان هنوز برای بدیهی ترین حق انسان که انتخاب نوع پوشش است، زندانی، شکنجه و حتی کشته می شویم. دلیل آن هم به خاطر پذیرفتن دین از طرف مردم و یا اجبار در پذیرفتن دین با زور و وحشیگری و به تبعیت قوانینی است که دست و پای انسانها را برای داشتن کمترین حق آزادی فردی و اجتماعی خارج از چارچوب ایده ها و رفتارهای دینی بسته و حق آنها را به طور کامل سلب کرده است. به امید اینکه برای دستیابی به آزادی اجتماعی ما تک تک افراد جامعه خود را مسئول و متعهد بدانیم. زمستان 1402. علیرضا غلامی. پیشگفتار. عرفان و تفکرات عرفانی در خاورمیانه و همچنین نقطه نظرات عارفان در مورد زندگی و مرگ مقوله‌ای است که باید مورد بحث و بررسی قرار گیرد. در خاورمیانه عرفان بیشتر به خداشناسی توجه دارد و عارفان سعی بر این دارند که چگونگی نزدیک شدن به خدای دین اسلام را با شیوه‌های خود آموزش بدهند. تصوف و صوفیگری در کشورهای خاورمیانه پیروان زیادی دارد که در بعضی مواقع مردمی که
آن عقیده های صوفیگری را قبول دارند، بدون اینکه بدانند رهبران آن مسلک ها به چه نوع زندگی اصرار دارند، این تفکرات را باعث فقر و افتخار خود می دانند. اما در غرب مقوله دیگری به نام فلسفه برای تبیین زندگی انسان در این جهان سر برآورده که در مورد روابط انسانی در جامعه و سیستم حکومتی بحث و گفتگو می کند. متاسفانه باید گفت این دو موضوع اساسی که جوامع انسانی مختلف به طور روزانه با آن سر کار دارند، در بحث و گفتگو همچنین در نوشته ها چنان پیچیده مطرح می شوند که هر کسی تمایل به شنیدن و یا خواندن مقاله آن را ندارد. این دو موضوع مهم به علت استفاده از ادبیاتی خاص در نوشتار و گفتار تاکنون برای خیلی از مردم جهان جذابیت نداشته، ولی در زندگی مردم تأثیر بسیار زیادی دارند. این موضوعات مهم نباید برای مردم جوامع دافعه داشته باشد، بلکه برعکس می تواند هرچه ساده تر برای هر قشر از جامعه بشری توضیح داده شود تا اینکه برای همه جذابیت پیدا کند و قابل درک شود. چرا که این دو نوع تفکر در سیاست روزانه جهانی در بین سیاستمداران و مردم نقش زیادی بازی می کنند. در شرق کسانی مثل ابن سینا و فارابی ترکیبی از عرفان و فلسفه به وجود آوردند و برای توضیح در این مورد از جملاتی استفاده کردند که برای هر کلمه آن باید تفسیری نوشت تا بتوان فهمید منظور چیست. در ادامه چند جمله از نظرات ترکیب شده عرفانی فلسفی را می آوریم. 1. در جهان اشیایی هستند که وجودشان از خودشان نیست. 2. سلسله علل نامتناهی محال است. 3. به این معناست که باید بی نهایت موجود پدید آید تا نوبت عدیده آید. در فلسفه بی نهایت امکان پذیر نیست. اگر معلول علتی داشته باشد آن هم خود معلول است. با این جملات پیچیده بحثی در جامعه وارد می شود که درک و فهم آن تنها برای افرادی خاص امکان پذیر است، ولی همه مردم به اجبار به خاطر سیاست روزانه حاکمان با آنها سر کار دارند. با نگاه به این دو موضوع در غرب و شرق می توان دید که در جوامع غربی با به کارگیری فلسفه در سیستم‌های حکومتی مردم تا حدودی از آزادی‌های فردی و اجتماعی برخوردار هستند، اما در شرق تنها خواسته‌های مردمان همان آزادی‌های اجتماعی برای زندگی راحت‌تر است، آن هم بدون دغدغه‌هایی که دین در جوامع به وجود آورده. زیرا در این بخش از جهان بیشتر حکومت‌ها از دین و یا نوعی عرفان دینی پیروی می‌کنند که در ساختار آنها آزادی انسانی هیچ جایگاهی ندارد و یا اینکه تفسیری از آزادی وجود نداشته و همه چیز در اراده و خواست خدا خلاصه می‌شود. حاکمان شرق به دروغ به مردم خود می‌گویند آزادی در غرب یعنی بی‌بندوباری در روابط انسانی و این دیدگاه اشتباه را در بین مردم رواج می‌دهند. در صورتی که حقوق و مسائل انسانی در غرب بیشتر از شرق رعایت می‌شود. برای مثال نگاهی موشکافانه به وضعیت امنیت از لحاظ شغلی و آزادی‌های اجتماعی بیاندازیم و همچنین مقایسه زندان‌ها در غرب و شرق که خود گویای وضعیت اجتماعی در این دو جامعه است. سیستم‌های حاکم در بیشتر کشورهای غربی که فرامین دینی را در روش حکومتشان وارد نکرده اند، با فراهم آوردن امکانات بیشتر برای افراد جامعه تلاش می‌کنند شادابی و آرامش را از هر راهی که در چارچوب مسائل قانونی کشور بگنجد برای مردم خود ایجاد کنند. اما در شرق بنابر مسائل عرفانی، دینی و مذهبی به ویژه در اسلام،
حاکمان خود را چوپانانی می‌دانند و فکر می‌کنند باید مردم را با زور و اجبار وارد بهشت رویایی دین خود کنند و تازه جالب اینجاست که اگر کسی به خواست خود نخواهد با آنها همراهی کند او را از زندگی محروم می‌کنند. مردم شرق و یا بهتر بگوییم خاورمیانه با توجه به حکومت دینی آن هم از نوع اسلامی در محدودیت بیشتری نسبت به دیگر جوامع جهانی قرار دارند. از این رو با وجود وسایل ارتباط جمعی جهانی مثل اینترنت، با دیدن زندگی روزمره در غرب و آرزوی زندگی در آزادی، این حق بلا منازع بشری عمر خود را در مبارزه با حاکمانشان برای به دست آوردن آن آزادی ها سپری می کنند. در اینجا پرسشی پیش می آید که آیا این نوع نگاه در زندگی انسانها در شرق و غرب می تواند از تفکر غالب در سیستم های حکومتی آنها یعنی عرفانی، دینی و فلسفی نشأت گرفته باشد؟ امیدواریم در طول بحث به پاسخ به این پرسش برسیم. عرفان یا تصوف انسانها را برای رسیدن به تجربه خدایی تشویق به ریاضت، ژنده‌پوشی، شادی نکردن و توصیه به عجز و لابه، زاری کردن و شب و روز در زندگی به فکر عبادت خدا و همواره به یاد مرگ بودن می کنند. آری، برای رسیدن به جهانی دیگر که رویای چند نفر از پیشینیان بوده باید که زندگی را زنده به گور کرد. اما فلسفه غربی با دادن پیشنهاد و راهنمود به جوامع انسانی روشی را معرفی می کند که مردم در زندگی و حال خود از آسایش و امنیت در جامعه لذت ببرند و مشکلات کمتری داشته باشند و همچنین سعی در پیدا کردن پاسخ برای بعضی از پرسش ها دارد که به بلندای تاریخ وجود داشته است. در ادامه دو انتخاب را بررسی می کنیم، دو شیوه متفاوت و دو راه جدا را. نخست آن که زندگی را با ایده های فلسفی بهتر پیش برد، با تمام ناملایمات پیش رو بر مسائل و مصائب پیروز شد و همچنین زندگی را هرچه ساده تر و با دغدغه های کمتر گذراند. و یا راه دیگر و انتخابی دیگر، این که برای زندگی کردن باید از دین و عرفان و راههای آن پیروی کرد و عمر را با ریاضت و زجر، خواهش و تمنا گذراند تا سرانجام به بهشت رفته و در آنجا طبق وعده پیامبران از طرف خدا با آرامش سر کرد. البته ناگفته نماند بحث ما بیشتر در مورد خاورمیانه است و منظور از شرق کشورهایی است که با دین مشخص و اجبار کردن مردم به پذیرش آن اداره می شوند و رهبران این جوامع این گونه به حکومتداری خود ادامه می دهند. شما نیز می دانید که در این کشورها به ندرت احزابی سیاسی یا فرهنگی تشکیل می شود که برگرفته از نگاهی فلسفی یا علمی باشد. درست برعکس، آنها برای مشروعیت گرفتن در بیشتر موارد باید نام مذهب و دین را یدک بکشند. متاسفانه کشورها را به مسیحی و مسلمان، عمدتاً شیعه و سنی و غیره تقسیم کردند و تاکنون تنها یک کشور خود را نماینده دین یهودیت معرفی کرده است. ولی احزاب موجود در کشورهای غربی برای دخالت در سیاست کشور با یک نگاه و اندیشه فلسفی مشخص خود را به مردم معرفی کرده و همچنین تمام سعی خود را می کنند که ایده های حزب را برای راحتی مردم به کار ببرند. باید گفت در هیچ یک از کشورهایی که حاکمیت خود را بر مبنای ایدئولوژی، نه فقط دین بلکه هر آیین، مسلک و مرامی بنا نهاده‌اند، آزادی وجود ندارد و کماکان اندر خم یک کوچه‌اند و در نبود دموکراسی سرانجام این کشورها به ویژه در خاورمیانه به دیکتاتوری کشیده شدند.
شاید به دلیل دیدگاه عرفان اسلامی و تصوف باشد که صوفیگری حتی در بین بعضی از مردم جوامع خاورمیانه جا خوش کرده است، بدون اینکه بررسی شود سود آن برای مردم جامعه چه میتواند باشد. با بررسی فرهنگ تصوف مشاهده می شود در خیلی از موارد صوفیگری به صورت ارثی انتقال داده شده که باید گفت نه تنها برای مردم سودی ندارد، بلکه انسان را به کهنه پرستی کورکورانه وادار می کند. بدین گونه است که بالندگی و پیشرفت در زندگی روزمره متوقف می شود و جامعه به فرهنگ نادرست گذشته خود افتخار می کند و در یک جمله در همان گذشته در جا می زند. با تشکر. زمستان 1402 علیرضا غلامی. عنوان: انگیزه به وجود آمدن دین و عرفان. با وجود تئوری‌های مختلف در مورد پیدایش انسان روی کره زمین، چه در زمان گذشته و یا حال، ممکن است نظریاتی اعم از دیدگاه دینی، مذهبی، علمی، تکاملی، فضایی و یا به هر شکل دیگری در آینده مطرح شود که در حال حاضر از آن اطلاعی نداریم. اما قدر مسلم این است که زندگی بشر روی این کره خاکی آغازی داشته است. انسان اولیه با دیدن پدیده‌های متفاوت در اطراف خود شروع به اندیشیدن می کند و با پرسش‌هایی روبرو می شود و برای یافتن پاسخ و حل مشکلات که به طور روزانه در زندگی پیش می آید شروع به جستجو و آزمون و خطا می کند. در غیر این صورت هیچ پیشرفت و تکاملی برای انسان تا رسیدن به این جایگاه فعلی نمی توان متصور شد. او که فرق بین خوراک خوب و بد را نمیدانست، به هنگام گرسنگی هر آنچه در اطرافش قابل جویدن بود میخورد که البته گاهی تاوانش مرگ بود. با گذر زمان آدمی تقریباً برای بیشتر مشکلاتی که با آن روبرو می شود راه حل زمینی پیدا می کند. پاسخ بسیاری از غرایز خود را در محیط زندگیش می یابد و همان پاسخها را در قالب قصه و داستان برای آرامش خود واقعیت انگاری می کند و با نقل سینه به سینه به نسل‌های بعدی انتقال می دهد. به جز یک مورد که همواره در پی راه حل برای آن است، آری، پرسش بزرگ او در مقابل مرگ کماکان بی پاسخ می ماند. برای پیدا کردن پاسخ و راه حلی برای مرگ یا نبودن به هر شگردی دست می زند تا اینکه خود را آرام کند. از قصه سرایی یا وابستگی به اشیا یا موجودات دیگر که برای بشر در آن زمان می توانست راه حلی باشد استفاده می کند، ولی در واقعیت امر راهی اساسی برای حل این مسئله پیدا نمی کند. برای اینکه افکار در هم ریخته خود را در برابر مرگ و نیستی سامان بخشد، به پرستش سنگ، چوب یا موجودات زنده و انسانهای دیگر، خورشید، ماه و ستارگان و حتی به نیروهای طبیعی موجود مثل آتش و باد، طوفان و غیره نیز روی می آورد. سرآخر با وجود تلاش بسیار پاسخی اساسی برای مسئله مرگ نمی یابد و آن داستانها که برای آرامش خود ساخته بود نیز مجابش نمی کند. انسان برای اینکه نمی توانست جلوی این فرایند طبیعی را بگیرد همواره با خود در ستیز بود و برای رفع این مشکل و داشتن پاسخی برای نسل‌های بعد شروع به ساخت و پردازش داستان‌های بسیار کرد در مورد اینکه مرگ چیست و بعد از مرگ چه اتفاقی خواهد افتاد. ولی هر نسل در روند تکامل رو به جلو با دیدن و فهم تضادهای موجود در داستان‌های گذشتگان ساختگی و غیر قابل باور بودن آنها را در می‌یافت، تا اینکه در یک دوره کسانی به معرفی خدا
یا خدایان ناپیدا روی می آورند و برای پرستش های انسان از وجود خدایی که دیده و شنیده نمی شود حکایت ها و داستان ها می سازند. در آن زمان به سبب شرایط و میزان درک انسان ها دلیل محکمی در رد این قصه ها مطرح نمی شود و همین تاثیرگذاری موضوع را بیشتر می کند. داستان دین در مورد مرگ بیشترین توجه مردم را به خود جلب می کند و سبب روی آوردن بعضی به سوی دین می شود. دین به مردم جامعه که می پرسیدند خدای شما کیست و کجاست پاسخ می داد ما نمی توانیم او را ببینیم یا اینکه صدایش را بشنویم. دوباره پرسش پیش می آمد که چه موقع می توانیم او را ملاقات کنیم. اینجاست که دین باز هم شروع به سفسطه بازی می کند و پاسخی که می دهد جای تأمل دارد. در جواب آنها گفته می شود بعد از مرگ با او دیدار خواهید کرد. البته اگر در زندگی درست و بدون ریا عبادت و بندگیش را کرده باشید. و حتی پا را فراتر می گذارد و ادامه می دهد ای آدم ها باید روز و شب به فکر او باشید و از یاد او غافل نشوید، چون ما بعد از مرگ زندگی دوباره خواهیم یافت و در آن زندگی جاودانه خواهیم زیست. و داستان‌های از این دست که تقریباً همه مردم روی کره زمین با کمی بالا و پایین شبیهش را شنیدند و اکنون تبدیل به یک باور جهانی در روند تاریخ شده است. انسان به ظاهر با پیدا کردن خدایان آسمانی ناپیدا پاسخی برای غریزه وحشت و ترس در مواجهه با مرگ و نابودی پیدا کرده بود و در جهت پیشرفت و تکامل اجتماعی با انگیزه بیشتری به زندگی ادامه میداد، سرمست از اینکه روی کره زمین جواب تمام غرایز خود را پیدا کرده است، تا اینکه افرادی برای تسلط بر مردم و به دست گرفتن قدرت در جامعه نظریه تک خدایی آن هم در آسمانها را پیش کشیدند و به کمک همان داستانهای قبلی نظام تک خدایی را بنیان نهادند. شاید باور کردنی نباشد یکی از کسانی که نظریه تک خدایی را در آن زمان برای تسلط خود بر تمام جوامع بشری مطرح کرد فردی از فراعنه مصر به نام اخناتون بود. او خود را تنها پادشاه روی زمین می‌دانست و می‌گفت در تمام آسمان‌ها و زمین نیز باید یک خدا وجود داشته باشد. از آن زمان نظریه تک خدایی قوت بیشتری می‌گیرد، هرچند که بعد از مرگش مردم مصر دوباره به اصل خود برگشتند، ولی نظریه او در بین مردم رواج پیدا کرده بود. به هر حال کم کم این نظریه در دل انسان‌های بیشتری جای گرفت و پیروانی پیدا کرد و طوری پیش رفت که بعضی از حاکمان وقت آن را قبول کردند و عده‌ای نیز با همین تفکر در صدد گرفتن قدرت در جامعه شدند. حاکمان و قدرت طلبان موافق با تک خدایی مردم آن زمان را با وعده و وعید یا زور وادار به قبول آن کردند. البته ناگفته نماند که در بعضی از نقاط جهان بودند مردمی که این نظریه ثابت نشده را بیشتر دلنشین دیدند تا اختیار و تسلط بر همه چیز در دنیا را تنها در قدرت موجودی ناموجود در آسمان ها بدانند. خدایی که نه شکل دارد، نه صورت، نه قابل دیدن و نه قابل شنیدن است. مردم در بعضی از جوامع او را به عنوان انسانی غول پیکر اعم از زن یا مرد می دیدند و در بعضی نقاط همانند مردی غول پیکر و قدرتمند تصورش می کردند که این نوع نگاه به فرهنگ جوامع آن زمان بستگی داشت که به زن چگونه منزلتی داده بودند. تا اینکه در دورانهای مختلف کسانی پیدا شدند که گفتند خدا با ما سخن گفته و ما را برگزیده که پیام آور او باشیم.
از این رو شروع به داستان پردازی در جوامع مختلف کردند که به باورهای کنونی انسانها تبدیل شد و آن داستانهای اولیه که انسان برای آرامش و سرگرمی شبانه درست کرده بود خط قرمز سردمداران و حاکمان شد که اگر کسی از آن عبور می‌کرد با خطر مرگ مواجه می‌شد. همچنین در داستانها گفته شد که بعدها کسی به نام ابراهیم برای برقراری نظم در جامعه همان نظریه و ارتباط خدا با خود را مطرح می‌کند. حالا گفته می شود کسانی که ادعا کرده اند خدا با آنها سخن گفته همه در حالت خواب و رویا بودند. در داستان دیگر می گویند خدا به صورت آتشی افروخته با یک نفر از مدعیان تک خدایی صحبت کرده و از این دست قصه ها زیاد مطرح می کنند. به هر حال همان خوابها و رویاها اعتقاد و باور انسانها در دنیای امروزی شده است. انسان در اول کار برای آرامش در مقابل نیستی و حل مسئله ترس از مرگ و پیدا کردن پاسخی برای راضی کردن خود قصه ها درست کرده بود، اما در ادامه راه با سوء استفاده از همان داستان ها نقشه های دیگری کشید و ماجرا مسیری تازه پیدا کرد. افرادی خودرأی با بهره برداری از همان قصه ها و داستان های خیالی و اضافه کردن خواب ها و رویاها همه چیز را به گونه‌ای جلوه دادند که گویی تمام آنها کاملا واقعی بوده و همه مردم جهان را وادار به پذیرش همان رویاهای اولیه کردند. یعنی انسان برای رسیدن به آرامش بعد از آن همه تلاش و جستجو باید خود را به چیزهایی وابسته می کرد که چند نفری در خواب ناز خود دیده بودند. ظهور پیامبران. همه یا بیشتر کسانی که خود را پیامبر و رابط خدا و مردم معرفی کردند از میان مردم بنی اسرائیل بودند. شاید بتوان گفت کسی در کل جهان نیست که داستان ابراهیم را نشنیده باشد. او از بنی اسرائیل بود و مدعی شد خدای یگانه با او ارتباط برقرار کرده و از او قربانی خواسته است. همان داستان ذبح و قربانی کردن فرزند و فرستادن گوسفند از جانب خدا که به تکرار آن نیازی نیست. با الهام از همان داستان اولیه ابراهیم و به پیروی از او چند نفر دیگر نیز در مراحل تاریخی مختلف با این ادعا که خدای ابراهیم با آنها سخن گفته خود را فرستاده او معرفی می‌کنند. مثلا حدود 400 سال بعد از ابراهیم فردی با پیروی از داستان‌های گذشته ادعا و اعلام می‌کند که خدا با او سخن گفته و او را برگزیده و از او یاری خواسته تا اینکه تعدادی از انسان‌ها را راهنمایی کند. در داستان‌ها او را موسی معرفی کردند. در 1500 سال بعد کسی با ادعای بسیار بزرگتر میگوید که برای برقراری عدالت اجتماعی از طرف خدا مأموریت یافته و خود فرزند خداست. او جانش را بعد از 3 سال تلاش بی امان در آن راه از دست میدهد. نام او عیسی است. تقریبا بعد از 600 سال پس از پیامبران بنی اسرائیل یکی از اعراب سامی برای گرفتن قدرت از شگرد عموزادگان خود استفاده می کند و در این راه سرسختی بسیار نشان می دهد و رحم و مروت انسانی را برای رسیدن به اهداف خود کمتر مد نظر می گیرد. او حتی از یارانش می خواهد که به فرمان خدایش هر کس را که جلویشان ایستاد بکشند و غارت کنند، چرا که خدا وعده داده آنهایی که در راهش بیشتر شمشیر بزنند در دنیای دیگر، یعنی بعد از مرگ، به آرزوهای رویایی اعراب آن زمان یعنی زن و شراب و غیره خواهند رسید. همان نعمات و لذاتی که برای بهشتش تفسیر کرده بودند. از آنجا که پیروانش به او کاملا ایمان آورده بودند، هر دستوری را که با آنها ابلاغ میشد
با کمترین تفکر و عکس العمل و یا حتی پرسشی هرچه خشنتر انجام میدادند تا اینکه درس عبرتی برای دیگران شود. خدای آنها برای نشان دادن حقانیت خود فرمان به کشتن دسته‌ای از انسانها میدهد، آنان که بیشترین تقصیرشان شک در گفته‌های پیامبر و فرستاده اوست. انسانهای بیچاره را با شدیدترین میزان زجر و شکنجه به قتل میرسانند و این قساوت قلب در کشتن را حق خود میدانند. این شیوه و رفتار میتواند پرسشی را پیش آورد که اگر به گفته پیامبرشان خداوند مهربان و توانا در هر کاری است، چرا در وجود انسانها غریزه ای ایجاد نکرده است که مثلا در چند سالگی بدون نیاز به قتل و کشتار خود به خدای روی آورند، به صورت غریزی شروع به عبادت کنند و شکرگزار او بابت زندگی و نعماتش باشند. شاید هم قضیه چیز دیگری بوده و تمام سخنان دین شگردی برای رسیدن به قدرت و تسلط افرادی بر جماعتی بوده است، چرا که خدای آنها نه تنها مهربان و بخشنده نبوده و نیست، بلکه بسیار آدمکش و دیکتاتور بوده و یا شاید بهتر از این گونه گفته شود که آن خدا زاده فکری جلادمنش و دیکتاتور بوده است. پیامبران خوابها و رویاهایی را در اندیشه خود میپرورانند، آن را فرمان خدا نامیده و به مردم انتقال میدهند. همه پیامبران تا عیسی مسیح پیامبر مسیحیت از طایفه بنی اسرائیل بودند، ولی یکی از آنها یعنی محمد از اعراب سامی است که خود را از نوادگان بنی اسرائیل معرفی می‌کند. البته ناگفته نماند طبق نظریه محققان اعراب سامی و بنی اسرائیل از یک ریشه زبانی و فرهنگی مشترک برخوردار بودند و میتوان گفت که این دو گروه انسانی به نوعی عموزاده یکدیگر هستند. فکر میکنم بی ربط نباشد که قطعی را از کتاب اندیشیدن فلسفی و اندیشیدن الهی نوشته محمد رضا فشاهی بازگو کنم که در مورد بیماری صرع داستایوفسکی است. داستایوفسکی یکی از مشاهیر فرهنگی روسیه است. او به بیماری صرع مبتلا بود و به گفته خودش حملات بیماری از 1 ثانیه تا 2 دقیقه طول می‌کشید. او بیان می‌کند که در هنگام حمله صرع نوری جلوی صورتش پدیدار می‌شد و همچنین خیلی از مسائل به ذهنش خطور می‌کرد. او از حملات صرع به نیکی و لذت یاد می‌کند. حتی بعضی از سرشناسان روسیه که او را از نزدیک می‌شناختند معتقد بودند که داستایوفسکی پیامبری از نوع بنی اسرائیل است که به او الهام می شود، البته نه در خواب بلکه در حملات بیماری صرع که چیزی شبیه رویا بوده است. بعضی از همان سرشناسان روسیه آن زمان می گفتند پیامبری از قوم بنی اسرائیل در این زمان به ما رسیده است. بحث را بیشتر در مورد پیامبران 3 دینی ادامه می دهیم که در جهان پیروان زیادی دارند. این پیامبران که هر کدام به شیوه خود را به خدایشان وصل می کردند، تقریبا با کمی پس و پیش در پیامشان همان حالتها حملات صرع را که داستایوفسکی دچارش می شد مطرح می کنند. به ویژه محمد پیامبر مسلمانان که او هم ابراز می کرد جبرئیل همراه با هاله نور می آمد و صداهایی می شنود که دستورات خداوند بودند. باید به چگونگی همگی شدن آنچه که پیامبران به عنوان ادیان الهی معرفی می کنند بپردازیم. خداوند برای اثبات خود و قوانینش و دعوت به پرستش برخلاف آنچه امروز گفته می شود و تا آنجا که در تواریخ مختلف ادیان آمده، نه تنها از لطف و مهربانی استفاده نکرده بلکه از ترس و وحشت بهره بیشتری برده است. نخستین پیروان ادیان که بدون حدس و گمان و چون و چرا حرفهای پیامبرشان را میپذیرفتند
برای مطیع کردن مردم در آن زمان از زور و کشتار استفاده کردند تا اینکه خواست و فرمان خدا را به مردم قبولاندند. این گونه نبود که قوانین خدای خود را با دلیل و استدلال عقلی به مردم توصیه کنند، یا اینکه از طرف خدا پیام آورند که ای مردم، این قوانین برای شما بهتر است تا زندگی خود لذت بیشتری ببرید. باید گفت طبق تاریخ مکتوب طبری، شیوه دعوت با عطوفت و مهربانی که نبوده هیچ، تازه خط و نشان برای مردمان ناتوان میکشیدند که اگر چنین نکنید که ما میگوییم، هم در این زندگی عذابتان میدهیم و هم بعد از مرگ در سرای ابدی و آتش جهنم گرفتار خواهید شد. باید خاطر نشان کنیم که یکی از ادیان الهی یعنی یهودیت بیشتر موروثی است و از طرف نیاکان به نسل‌های بعدی انتقال داده می شود و به همین خاطر راحت پیرو نمیپذیرد، ولی دو دین دیگر یعنی مسیحیت و اسلام با ایجاد ترس و وحشت توانستند پیروان زیادی در جهان دست و پا کنند. در ادامه بحث توضیح خواهیم داد که چگونه این ادیان موفق شدند پیروان زیادی را به طرف خود بکشانند. درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نویسنده علیرضا غلامی، بازبینی و نشر قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، گویش عیسی. avayabooth.com. فایل 2. عنوان: قبول کردن دین عیسی. عیسی پیامبر دین مسیحیت با وجود تمام معجزاتی که در داستانها و قصه ها در موردش بیان و ساخته شده است، در زمان حیاتش نتوانست تعداد زیادی از مردم را اطراف خود جمع کند. در نهایت بعد از 3 سال از اعلام پیامبری توسط یهودیان وقت مصلوب می شود و نه مردم و نه حتی پیروانش تلاشی برای جلوگیری از این واقعه نمی کنند و یکی از نزدیکترین پیروانش هم او را منکر می شود. دین عیسی را در نظر بگیرید. تا مدتهای زیادی بعد از به صلیب کشیدن او، تعداد اندکی که پیرو او شده بودند از ترس حاکمان یهودی مجبور به فرار از محل اقامت خود شدند و به صورت زیرزمینی و مخفی زندگی کردند و به همین خاطر است که در ایران به ترسایان معروف شدند. آنها از ترس جرأت نداشتند خود را پیروان عیسی فرزند خدا معرفی کنند. با توجه به معجزات خارق‌العاده که در داستانها و قصه ها به عیسی مسیح نسبت داده شده که با شنیدن آنها آدمی تمایل پیدا می کند که مسیحی شود، ولی نمیدانم چرا در آن زمان مردم با شنیدن و حتی دیدن آنچه که شبیه معجزه بوده زیاد روی خوش به او و ایده هایش نشان ندادند. ولی با گذشت تقریباً چند صد سال بعد از به صلیب کشیدن عیسی، زمانی که یکی از حاکمان روم شرقی به نام کنستانتین و سپس بعد از 70 سال تئودیوس امپراتور روم غربی مسیحیت را به عنوان دین رسمی حکومتشان میپذیرند، در آن زمان مرسوم بود که یک حکومت خود را با دینی مشخص معرفی کند. این جزئی از حکومتداری آن زمان بود. مسیحیان بعد از اندک زمانی قدرت میگیرند و برای ترویج این دین الهی نه با مهربانی بلکه با جنگ و قتل مردم را از آیین نیاکان خود برحذر داشته و مجبور میکردند به دین عیسی روی آورند و هر گونه جنایتی را که بتوان متصور شد برای رواج این دین الهی انجام دادند و سرآخر با ایجاد وحشت و ترس در جوامع توانستند پیروان زیادی به دست آورند و خود را در اروپای آن زمان گسترش دهند و مردم زیادی را به طرف خود بکشند. عنوان: پیامبر اسلام.
محمد پیامبر اسلام در 11 سال اول اعلام پیامبریش در مکه نتوانست افراد زیادی از اعراب سامی را به دین خود هدایت کند. تعدادی که در 11 سال اول در مکه به او پیوستند کمتر از 40 نفر بودند. در قرآن کتاب مقدس مسلمانان هم 2 گونه فرمان از جانب خدا صادر شده در قالب سوره های مکی و سوره های مدنی یا مدینه‌ای. در سوره های مکی خدا با لفظی مهربان با مردم برای قبول کردن احکامش سخن میگوید، ولی در سوره هایی که محمد و یارانش می توانند قدرت نظامی تشکیل بدهند و در یثرب زندگی می کنند، خدا هم از کلمات خشنتری برای قبولاندن احکامش به مردم استفاده می کند. چرا که گویی خدای آنها به پشتوانه قدرت نظامی ایجاد شده، اکنون می تواند از موضع بالاتری با مردم سخن گوید. جریان از این قرار بوده که برای محمد و یارانش فرصت جابجایی به یثرب یا مدینه پیش می آید و بعد از مدت کوتاهی برای پیدا کردن پیروان بیشتر از روش دست یافتن به پول برای گرفتن سرباز استفاده می کند و در آن مسیر موفق می شود. او با به دست آوردن پول و ثروت توانست تعداد زیادی را اطراف خود جمع کند و ارتشی تشکیل دهد. از اعراب آن زمان که به واسطه وعده های محمد و غنایم جنگی به او می پیوستند، آنها در بین خود می گفتند اگر با محمد همراه شویم هم در زندگی دستمان به پول و زن می رسد، که حاصل از غنایم که از قبایل دیگر عرب که بیشتر یهودیان ساکن آن منطقه بودند، یاران محمد به سادگی تصاحب می شدند. و هم اگر در راه محمد کشته شویم، به گفته او در آن دنیایی که خدا وعده داده و حتما ما را به آنجا میفرستد، باز غذای زیاد و زن بدون نیاز به کار کردن به ما میدهند. این رویای اعراب بود. محمد با استفاده از این داستانها توانست تعداد زیادی از اعراب را دور خودش جمع کند که بنا به تاریخ طبری وقتی محمد تصمیم خود را میگیرد که تمام قدرت سرزمین عربستان آن زمان را به دست گیرد، با ارتشی 10,000 نفره و مجهز از مدینه به سمت مکه برای جنگ با ابوسفیان حرکت می‌کند. بعد از گذشت حدود 9 سال، محمد و یارانش که تعداد اندکی بودند که از مکه به مدینه رفتند، بار دیگر با تعداد بسیار زیاد از مدینه به مکه برمیگردند و قدرت بلا منازع سرزمین عربستان می شود. با کمک همان ارتش و استفاده از زور، وحشت و ترس در جامعه آن زمان اعراب موفق می شوند دین خود را گسترش دهند که در جهان به عنوان دومین دین پرطرفدار شناخته می شود. پس باید گفت که خداوند آنها هم توان بیان ادله و استدلال لازم را نداشته تا اینکه مردم را برای همراهی با دینی که محمد آن را الهی معرفی کرده بود متقاعد کند. خدای آنها هم برای به کرسی نشاندن حاکمیت خود بر مردم سفارش به قتل و کشتار و همچنین ترساندن کرده بود. وقتی خوب به فرمانهای خدای محمد نگاه می‌کنیم، او را بیشتر خدایی جاه طلب و تشنه قدرت می‌بینیم تا مهربان و رحیم. محمد پیامبر سامی از همان نوادگان بنی اسرائیل به قول خودش برای گرفتن پیام خدا حاله از نور می‌دید و یا اینکه در خواب و رویا آن پیام‌ها را می‌گرفت. او خود را بدون معجزه معرفی کرده بود، ولی با این وجود در شبی همراه با براق نام الاغ محمد 7 آسمان را طی و در آسمان 7م با خدا ملاقات و در آنجا با او شروع به چانه زدن می کند، آن هم برای چگونگی پرستش خدا و مدت زمان عبادت انسانها بابت شکرگزاری به درگاهش. چند بار از خدا می خواهد رکعت‌های نمازگزاران را کمتر کند تا اینکه مردم به کارهای دیگر در زندگی برسند. میدانم که همه شما شرح این قصه ها را شنیده اید.
حال بعد از گذشت مدتها پیروان این پیامبر میگویند که او به طور فیزیکی به این سفر نرفته و این وقایع در خواب دیده است و همین خواب شده یکی از داستانهای مقدس برای مردم مسلمان جهان که پیروانش آن را به عنوان معجزه و کار خارق‌العاده محمد می‌دانند. واقعا خواب دیدن کسی تا این حد مقدس است که اگر شخصی در دنیای امروز با آن شوخی کرد او را تهدید کنند. به هر حال محمد پیامبر عرب نه تنها برای ترویج دین خود از ادله محکم یا استدلال عقلی استفاده نکرد تا اینکه مردم را قانع کند که به خدای او ایمان بیاورند، بلکه پیروانش برای تشکر بابت نعمات روی زمین میبایست 5 بار مقابل خدا سجده کنند. البته با چانه زدن محمد 5 بار می شود. قبل از پیامبری محمد این نعمات از میلیون ها سال قبل روی کره زمین وجود داشتند. باید پرسید چرا خدای محمد تصمیم میگیرد در آن زمان مردم را وادار به شکرگزاری کند و میخواهد که فقط پیروان او بابت استفاده از نعمات الهی 5 بار در شبانه روز نماز به جای آورند و 1 ماه در سال روزه بگیرند، نه افراد دیگر. این دین هم برای ترویج خود از تیغ و شمشیر استفاده کرد و جنایات زیادی انجام داد. در تاریخ طبری از جنگ‌های زیادی که محمد برای ترویج دین خود از آنها بهره میبرد صحبت مفصلی شده است و مسلمانان آن جنایت و آدمکشی‌ها را جزو افتخارات این دین می‌دانند. علاوه بر آن جنگ‌های اولیه، بهتر است بگوییم زورگویی به قبایل مناطق مختلف عربستان، بعدها پیروان او برای ترویج دین محمد از جنگ، جنایت، ترس و وحشت انداختن در بین مردم بسیار استفاده کردند و برای ترساندن مردم جامعه در مقابل ضدیت با محمد و یارانش انسانهای بیگناه زیادی را از بین بردند. من در شگفتم خدایی با آن همه توانمندی که به گفته معتقدان همه کائنات را فقط در چند روز به وجود آورد، چرا برای تشکر نکردن مردم از او این همه انسان را به کام مرگ کشاند؟ باید به پیروان این دین گفت که شما میگویید خدا خود اراده کرده زمین، آسمان و همچنین موجودات زنده را به وجود بیاورد. پس چرا فقط انسان را وادار به سپاس از خود کرد؟ چرا خواست خدا از انسانها فقط این است که یا به من سجده کنید یا این که شما را هلاک میکنم؟ پس با وجود آن همه قدرت که برای خدای خود مطرح کرده اند، آیا او نمیتوانست از اول نگذارد لقایی صورت گیرد و جلوی تولد آنها را بگیرد تا اینکه دیگر لازم نباشد زنده بودن را از آنها دریغ کند؟ در دین مسیحیت او را پدر نامیدند. آیا پدر به راحتی میتواند فرزند خود را نابود کند؟ آن هم به خاطر قبول نکردن وجود خدای یکتا؟ تو اگر یکتا و توانایی، دیگر چه نیازی به عبادت انسانها داری؟ اگر با خواست و تمایل خود به آنها زندگی داده ای، چرا به سزای نپذیرفتن و شک به وجود تو فرمان به مرگ آنها میدهی؟ در همان زمان که کسانی با نام پیامبر خود را به خدا وصل می‌کردند و به قول خودشان احکام خدا را به مردم انتقال می‌دادند تا اینکه انسانها با شنیدن آن جملات سر تعظیم فرود آورند و حق اعتراضی نیز به آنها داده نمی‌شد، افرادی که برای انسانیت می‌زیستند تلاش کردند با استفاده از تفکر، استدلال، آموزش و تجارب خود به انسانها راهنمودهایی دهند تا زندگی برای افراد جامعه آسانتر و آزادتر و با دغدغه‌ای کمتر پیش رود. آنها ابتدا با پرسش‌هایی روبرو شدند و زندگی را برای یافتن پاسخ‌های عقلانی با رنج و کوشش سپری کردند تا اینکه بتوانند به انسانها راهنمود و راهکاری برای زندگی راحت و انسانیت بیشتر دهند. نتیجه کار این شد که بعد از مرگ آنها
رهروان زیادی در جهان به اندیشه های آنان اعتقاد آوردند و افکار آنها را به عنوان یک مسلک و ایدئولوژی قبول کردند و از آن ایده ها در زندگی خود بهره بردند. بودیسم یکی از این مکاتب انسانی است که دارای بیشترین رهرو در خیلی از کشورهای جهان است. با وجودی که بودا هیچ زمان خود را فرستاده‌ای از جانب خدا معرفی نکرد و هیچ وقت نگفت که همراه خودش دین و آیینی آورده است، اما مردم نقاط مختلف جهان ایده های او را از روی آگاهی برای زندگی بهتر پذیرفتند. او نه از جنگی بهره برد و نه با ایجاد رعب و وحشت مردم را وادار به پذیرش افکار و نظریات خود کرد. یادآور می‌شویم کسی مثل بودا قبل از عیسی و محمد می‌زیسته است. به دلیل فاصله زمانی بین پیامبران دینی و پیام‌آوران انسانی، باید گفت مردم آن زمان هم از عقل و استدلال برای پذیرش منطق درست بسیار استقبال می‌کردند که روش بودا و کنفوسیوس همان استفاده از عقل و منطق برای زندگی بهتر در اجتماع بوده است. ولی شما نیز می‌دانید که شیوه پیامبران و پیشوایان دین برای وارد کردن مردم به پذیرش نظریاتشان استفاده افراطی از رعب و وحشت بوده است. قبل از ادامه بحث برای آگاهی بیشتر در مورد چگونگی روش پیامبران، کتاب مسیر پیامبری نوشته صدیقه وسمقی را توصیه می‌کنیم. در این کتاب مقایسه خوبی از پیامبران و عارفان شده و با مطالعه این اثر می‌توانید فرق بین عارف و پیامبر را متوجه شوید. عنوان: عرفان و صوفیگری. عرفان به معنای شناخت است، ولی شناختی که به وسیله حسهای معمولی پنجگانه انسان به دست نمی آید، بلکه با فعال کردن حس ششم می توان به شناخت عرفانی رسید. به این گونه شناخت که از وجود عرفان سرچشمه می گیرد شناخت قلبی نیز می گوید. شناخت قلبی به طور کل از شرق سرچشمه می گیرد و در غرب از شناخت عقلی استفاده می شود که فیلسوفان به شیوه شناخت عقلی معتقد هستند. در یک دوره زمانی مدرسه‌ای در مصر دایر می شود و تمام آن اعتقادات فلسفی و عرفانی شناخت عقلی و قلبی را روی هم می ریزند و شناخت دیگری به وجود می آورند به نام فلسفه الهی و یا شناخت الهی که سرمنشأ آن نظریه فارابی و ابن سینا. در ادامه بیشتر به عرفان می‌پردازیم. تصوف ایرانی قبل از اسلام وجود داشته است و مسلمانان از عرفان ایرانی و مصری بسیار سود بردند و با کمک عارفان ایرانی یا زرتشتی، مصری و یا حتی یهودی توانستند نوعی عرفان در اسلام به وجود بیاورند و نام آن را عرفان اسلامی گذاشتند. این در صورتی است که اعراب قبل از اسلام هیچ گونه صوفیگری نداشتند که در کتاب‌ها از آن یاد شده باشد. عرفان در اسلام توسط کشورهای مغلوب اعراب بعد از اینکه اسلام را پذیرفتند شکل گرفت و عرفان اسلامی نامیده شد و تصوف در تسنن جایگاه خاصی پیدا کرد. عرفان و صوفیگری کارش را با رویا پردازی شروع می کند. آنها خود را چنان در عالم خلسه فرو می برند تا اینکه به قول خودشان از جسم فیزیکی جدا می شوند و در عالم دیگری سیر می کنند و در آن حالت هیچ احساس فیزیکی ندارند و در رویا خود را به واقعیت درونی نزدیکتر می بینند. وقتی به طور کامل در رویا فرو می روند نه گرسنه می شوند و نه تشنه و یا اینکه اگر با شیء سخت به جسم فیزیکی آنها ضربه‌ای وارد شود متوجه نمی شوند. مانند سیک ها و مرتازان هندی که چنان در خلسه فرو می روند که اصلا متوجه گذر زمان نمی شوند. اگر توجه کرده باشید همه مرتازان موهای بلند و کثیف دارند و به این خاطر که به واسطه غوطه‌ور بودن در رویا متوجه گذر زمان نیستند.
جالب اینجاست همین آدم‌ها رهبر و راهنمای گروه‌های انسانی می‌شوند. همان عارفانی که در رویا و خلسه به آنها چیزی الهام می‌شود که درون خود همواره به آنها فکر می‌کردند. از بس که خود را مشغول آن رویاها در خواب و بیداری می‌کنند، آن افکار و حرکات بنای اولیه نوعی صوفیگری می‌شود و تعدادی پیرو و مرید دور خود جمع می‌کنند. عنوان: پیامبری و عرفان. در حقیقت روند پیدایش پیامبری بدین گونه بود که کسانی در بعضی از جوامع عمدتاً از بنی اسرائیل و یا از همان فامیل یعنی سامی ها ادعا می کردند که در خواب خیش با آنچه که خدا نامیده بودند سخن گفته و دستوراتی گرفتند و آن خواب و رویا را به عنوان حقیقت و فرامین الهی به مردم جامعه خود انتقال می دادند. همان پیامبران و یا پیروان نزدیک به آنها که در حلقه نخستین آن آیین بودند، بعد از خودشان برای رویاها و آن حقایق خیالی در بین افراد جامعه خط قرمز به وجود آوردند تا اینکه به واسطه همان خوابها قدرت را به دست گیرند و نگه دارند و به مردم گفتند که باید آن فرامین از خواب آمده را به عنوان امری مقدس بپذیرند یا اینکه کشته شوند. عرفان اسلامی به پیروی از فلسفه شرق کار خود را دنبال می کند. فلسفه شرقی می گوید نباید جلوی طبیعت ایستاد و فقط باید خود را با آن همراه کرد و هرچه پیش آمد خوش آمد. عرفان و تصوف اسلامی این گزاره را به عاریه گرفت و خدا را به آن اضافه کرد و گفت خود را به خدا بسپار، چون تو در سرنوشت خودت هیچ تأثیری نداری و همه آنچه که انجام می شود خواست و اراده خداوند است. همچنین عارفان به تبعیت از همان فلسفه شرق که تنهایی را می گزیند و به جنگل و کوه می رود چله نشینی را اختیار کردند. عارفان می گویند ای بنده، شبانه روزت را در ستایش و عبادت خدا سپری کن تا اینکه اگر او بخواهد تغییری در روند زندگی تو ایجاد کند. یعنی ای انسان، تو حتی پرسش نکن چرا به دنیا آمدی و یا اینکه تلاش نکن بعد از تکامل عقلی و سنی برنامه‌ای برای زندگی خودت داشته باشی. عارفان میگویند خود را در مشیت الهی رها کن و هیچ کاری نکن، چرا که قبل از تولد خدا برای زندگی تو برنامه ریزی کرده است و فقط اوست که توانا و قادر است. در ادامه چندین عارف معروف شرق را نام میبریم و بسیار کوتاه از نظریات آنها در مورد زندگی و ارتباط با ماورا سخن خواهیم گفت. همچنین از 7 طریقت عارفانه خواهیم نوشت و دیدگاه مذهب شیعه را در مورد عرفان و تصوف مطرح خواهیم کرد. شیعیان حدود 700 تا 800 سال بعد از وفات پیامبر اسلام روی خوش به عرفان در دین خود نشان نمی‌دادند و عرفان در مذهب شیعه هیچ جایگاهی نداشت. وجود امامان شیعه و اقتدار آنها باعث می‌شد شیعیان به مقوله عرفان و تصوف کمتر توجه کنند، چرا که آنها اعتقاد داشتند هر کسی نمی‌تواند با خدا ارتباط برقرار کند و باید حس برتر داشته باشد، چون این موهبت از طرف خدا فقط به تعدادی از افراد مخصوص داده شده است. آنها همه از نوادگان پیامبر اسلام و امامان مذهب شیعه هستند. این حق و حتی خواست خداست که فقط با آنها ارتباط برقرار کند و همه امامان این مذهب را به حد پیامبر رساند. شیعیان معتقدند که کسی به عنوان عارف نمیتواند بهتر از نوادگان محمد معرفی کننده خدای یگانه باشد. حتی شیعیان اعتقاد دارند که بعد از مردن امامان مردم برای شفاعت و ارتباط با خدا باید از طریق قبور آن امامان درخواست کمک و یاری کنند. آنها میگویند از طریق خاک آن قبور میتوان خود را به خدا نزدیک کرد. مردم باید برای طلب حاجت خود
به قبر آنها روی آورند و آنها را واسطه بین خود و خدا در نظر بگیرند، چرا که هر انسانی این لیاقت را ندارد به طور مستقیم با خدا ارتباط برقرار کند و از او شفاعت بخواهد. و اگر آن امامان در قبر که صدها سال پیش مرده اند این کار را بکنند، حتما خدا مسئله را حل خواهد کرد، چون کسی این شفاعت را درخواست می کند که در زندگی هیچ کار خطا و گناهی انجام نداده است. هرچند شیعیان در اصل ظاهرا با عرفان زاویه داشتند، ولی در واقع آنها در هر دوره زمانی عارف خود را از قبل انتخاب کرده بودند و در صورت نبود امام به کسی به نام ولی فقیه اقتدا می کردند. او یکی از نوادگان محمد بود و برای شیعیان فرقی نمی کرد که آن شخص توانایی حل مسائل دینی و اجتماعی مردم را دارد یا نه. تنها رابطه خویشاوندی با محمد ملاک بود و بس. ولی در مذهب تسنن این جانشین بر مبنای توانایی فقهی انتخاب می شود. عرفان و تصوف فقط در تسنن وجود داشت تا آن زمان که فردی شیعه به نام سید حیدر آملی که عالم شناخته شده‌ای در بین شیعیان نبود و جایگاه چندانی هم در مذهب شیعه نداشت بیان می کند باید بین عارفان و شیعیان آشتی برقرار شود و او اولین کسی بود که از طرف شیعیان به سمت عرفان می رود. عرفان بعد از او تا 300 سال دیگر تقریبا هیچ جایگاهی در شیعه نداشت، تا اینکه شخصی به نام ملا صدرا که او هم از طرف علمای اصفهان طرد شده بود و کسی وی را تحویل نمی گرفت و بقیه علما معتقد بودند که هیچ وقت به درجه عالمی نرسیده است، خود را به عنوان عارف شیعی معرفی کرد. در بعضی از اخبار آمده که ملا صدرا مطالب را از عارفان سنی کپی برداری می کرده است. در 300 سال بعد هم عرفان در میان مسلمانان شیعه جایگاهی نداشت تا سال 1357 هجری خورشیدی که با تغییر و تحولات به وجود آمده به نوعی جانی دوباره در مذهب شیعه گرفت. از اساس بین عرفان سنی و شیعه اختلاف وجود داشت. شیعیان میگویند عرفانی که سنی ها مطرح میکنند اصلا در فقه اسلامی وجود نداشته و یهودیان به کمک ارتباط با ابن عربی در اندلس، اسپانیای کنونی، و سهروردی برای اینکه او ایرانی بوده و با عرفان زرتشتی آشنایی داشته این عرفان را وارد اسلام کردند و به عنوان دلیل جمله‌ای را که در تورات آمده بیان می‌کنند که عارفان نیز آن را قبول دارند. آیه 27 تورات میگوید خدا انسان را به صورت خود آفرید و شیعیان با این جمله بسیار مشکل دارند. عنوان: جایگاه کتاب تمهیدات در عرفان چیست؟ عین القضات همدانی در کتاب خود به نام تمهیدات که باعث افتخار مکاتب عرفانی و تصوف است، مباحث عرفان اسلامی را از شروع اسلام تا حدود 500 سال بعد از آن و یا بیشتر به رشته تحریر درآورده و این کتاب میراث عارفان است. در صفحه 28 تا 30 این کتاب گفته شده که خداوند دو صفت دارد، اولی جمال است و دومی جلال. جمال یعنی زیبایی که خدا نماینده جمالش را پیامبر اسلام محمد قرار داده است. جلال که به معنای قدرت خداوند است و نماینده خود را ابلیس قرار داده است. در این بحث عارفانه به خوبی روشن است که آنها دو خدا را قبول دارند، یا اینکه از نگاهی دیگر عارفان خدا را دارای دو بعد می‌دانند، شیطانی و الهی، و این هر دو صفت یا بعد را در وجود خدای خود جستجو می‌کنند. پس این گفته مسلمانان جهان که میگویند مراقب باشید شیطان شما را به وسوسه نیندازد جای درنگ دارد. ابلیس که به گفته عارفان در جهان اسلام پیروان بسیار هم دارد، خود مظهر و نمادی از صفات خداوند است و انسان توان مقابله با خدا را ندارد. باید گفت که گناه نه از طرف بشر ناتوان بلکه از طرف خود خداست. پس جهنمی
که محمد و همه پیامبران آن را سزای گناهکار دانستند جایگاه کیست؟ همان سرای سوزانی که خدا و پیام آورانش مردم را از شعله‌های گداخته‌اش می‌ترسانند. این عرفانی است که ابن سینا در فلسفه غربی ریخت و آن را با نام عرفان الهی معرفی کرد. این نوع دیدگاه عرفانی مورد قبول فارابی نیز بوده است. به نظر او کرامت و کارهای خارق‌العاده عارفان به 3 موضوع بستگی دارد. 1. علم درونی که با ریاضت کشیدن به دست می آید. 2. ارتباط با آسمان ها که شامل ارتباط با اجنه و فرشتگان می شود. 3. استفاده از ماده و فیزیک. در این مورد اشاره شده که عارف باید علم کیمیا که همان علم شیمی است و سیمیا را داشته باشد. سیمیا به علمی گفته می شود که عارف این قدرت را پیدا می کند که عکس کسی یا شیئی را در فضا در ذهن مخاطب و یا مخاطبانش برای مدت زمانی تصویر سازی کند. احضار ارواح از همین دیدگاه عرفانی به وجود آمده، چون آنها معتقدند که می توان با اجنه و ارواح ارتباط برقرار کرد. اما در مورد کرامت و رسیدن عارف به این مرحله عرفانی، رهبران در موارد مختلف این گونه گفتند: آن زمان که فردی توانمند به انجام کارهای خارق‌العاده شود، مثل تبدیل مس به طلا یا کمک گرفتن از ماهی‌های دریا، راه رفتن روی آب و کارهای از این دست. اما همه این موارد قصه و داستان است و هیچ منبع عقلی و یا علمی نمیتواند این حرفها را باور و تایید کند. در داستانی از حلاج آمده که او به مردم میگوید توان این را دارد که به فرشتگان بگوید برایش ماهی تازه بیاورند، در حالی که خود در خانه نشسته است. در سمت دیگر ماجرا او با کندن گودالی در زیر قالی اتاق و رهاسازی چند ماهی در آن گودال، وقتی مردم به او میگویند ماهی برایشان بیاورد، وارد اتاق می شود و قالی را کنار می زند و یک ماهی زنده با خود می آورد. پشت سر خود در اتاق را باز می گذارد تا اینکه به آنها نشان دهد آن محل کاملا عادی است. او از این دغلکاری خود به عنوان سحر و جادو یاد می کند. درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نویسنده علیرضا غلامی، بازبینی و نشر قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، گویش عیسی. avayaboof.com. شاهدبازی یا همان همجنسگرایی در عرفان. شاهدبازی در میان همه عارفان مرسوم نبود، ولی بسیاری از آنها به این کار تمایل داشتند که در ادامه بحث به آنها خواهیم پرداخت. شاید شما در مورد واژه غلمان در اسلام مطالبی شنیده یا خوانده باشید. غلمان به پسران نوجوانی گفته می شود که تازه سبیل درآوردند و آقای قرائتی، آن آخوند معروف در بین ما ایرانیان، هم در کلاس‌های درسش در تلویزیون و رادیو بیان کرده بود که خدای مسلمانان به آنان وعده داده که افضل‌ترین شما در بهشت غلمان نصیبش می شود. این دیدگاه در بین عارفان و مسلمانان از وعده‌های خدا سرچشمه گرفته شده است. آنها این کار را بد نمی‌دانند، چرا که از بیان آن ابایی ندارند. مردان در افغانستان برنامه‌ای دارند که میان آنها مرسوم و کاملا شرعی است، به نام بچه بازی. در این مراسم هم از پسر بچه های کم سن استفاده می شود. در نقاط دیگر دنیا این کار پدوفیل، میل جنسی به کودکان نام دارد که بسیار نامتعارف و در واقع یک انحراف جنسی است. عارفان معروفی چون ملا صدرا در مذهب شیعه، احمد غزالی در اهل سنت و نهمین قطب فرقه گنابادیه، بایزید بسطامی، عین القضات همدانی، شیخ حریری از دمشق
و خلیل کرمانی دارای جایگاه امامت در فرقه خود بودند و از شاهدبازی نیز بهره می بردند. همچنین گفته می شود بعضی از عارفان که تمایلات شاهدبازی داشتند در رقص سماع جامه می دریدند و سینه به سینه یکدیگر می زدند. باید توجه کرد خبرهایی که از همجنسگرایی در جمهوری اسلامی فاش می شود، مثل اخبار مربوط به سعید طوسی و لنگرودی از قاریان قرآن و رضا سقطی مدیر اداره فرهنگ و ارشاد استان گیلان، به مسائل اینچنینی که در کتب مسلمانان آمده باز می گردد. به همین دلیل در قوانین جزایی اسلام زیاد به آن اهمیت داده نمی شود و برای این افراد مشکل قانونی به وجود نمی آید، چون خود آنها می دانند این نوع کارها در اسلام خیلی منع قانونی ندارد. حتی در مورد خبر همجنسگرایی رضا سقطی، آخوندی از حوزه علمیه اعلام کرد این کارها در حوزه علمیه محل پرورش آخوندها کاملا عادی و مرسوم است. با پوزش از خوانندگان این جملاتی است که آن آخوند به کار برد، به شرط اینکه دخول انجام نشود، در میان دوبل جایز است. در واقعیت شاهدبازی و یا عرفان جمالی در اسلام مجاز است. همانطور که پیشتر گفتیم خدای آنها به کسانی که در این دنیا مطابق فرامین او زندگی کرده باشند وعده غلمان در بهشت داده که همان پسر بچه است. عنوان: 7 مرحله عرفان. شاید همه شما داستان سیمرغ عطار نیشابوری را شنیده باشید، همان داستان جمع شدن مرغ‌ها دور هم و تلاش برای رسیدن به نوک قله کوه قاف. منظور عطار این است که برای رسیدن به جایگاه عارفانه باید 7 مرحله پیموده شود. 1. طلب نخستین مرحله است، خواستن و میل به حرکت. 2. عشق. منظور ایمان و عشق کامل برای رسیدن است. 3. معرفت از خودگذشتگی زیاد. 4. استغنا، غنی بودن در ذهن خود از هر چیز، به دنبال مال و جمال دنیا نبودن. 5. توحید، یگانه پرستی، اعتقاد به خدا داشتن. 6. حیرت، یعنی آدمی بپذیرد که هیچ نمیداند. این اصل از فلسفه ارسطو گرفته شده است. و 7. فقر و فنا، توان رهایی از هر گونه دلبستن به مسائل زمینی. این 7 شهر عشق عطار است. برای رسیدن به نوک قله باید این مسیر 7گانه را طی کرد و یک صوفی باید این 7گاه طریقت را طی کند تا اینکه بتواند به اوج عرفان برسد. عطار نیشابوری در کتابی به نام تذکرة الاولیا از 74 عارف مسلمان نام میبرد و به بررسی جایگاه و کارهای آنها در عرفان میپردازد. در همین کتاب داستانهای آنها را چه در خواب و رویا و یا بیداری در برخورد با مردم جامعه مطرح میکند. همه آنها بر یک اصل مشترک اصرار دارند: باید دنیا و زندگی فعلی را رها کرد و با ریاضت و نیایش در پی وصل خود به خدا بود. آنها شبانه روز به ستایش و بندگی خدا می پرداختند و معتقد بودند که با این روش به شناخت حقیقت و مقام عارف می رسند. هیچ کدام از عارفان برای زندگی زندگان در دنیا راهنمودی ندادند. همه سخنان آنها سفارش برای آخرت است. اکنون پرسشی پیش می آید که چرا خدای مورد قبول آنها نعمت زندگی و زیستن را به بندگانش ارزانی می کند؟ اگر انسان باید همواره به یاد مرگ باشد. در ادامه نام برخی از عارفانی که عطار در تذکرة الاولیا آورده و همچنین توصیه و سفارش‌های آنها به مردم را بیان می‌کنیم. او داستانی از یحیی امام هرات روایت می‌کند.
به خاطر غیر واقعی بودنش این داستان را تعریف میکنیم. یحیی بعد از مرگش به خواب کسی میآید و میگوید که خدا با او سخن گفته. آنکه خواب دیده میپرسد یحیی خدا با تو چه کرد؟ یحیی میگوید خدا به من گفت روزی در مجلسی در مورد ما یعنی خدا سخن میگفتند و دوستی از کسی که بسیار خدا پرست بوده آنجا عبور میکرد و ما تو را وادار به خوش آمدگویی کردیم و اگر نافرمانی میکردی الان میدیدی که با تو چه میکردیم. این داستان بیشتر خنده‌دار است تا عبرت آموز. مثل این میماند که بچه ای را گول بزنند. یا اینکه عطار میگوید از امام عبدالرحمن اسکاف پرسیدند کسی که قرآن میخواند و نمیداند که چه میخواند آن را هیچ اثری بود؟ امام پاسخ میدهد کسی دارو میخورد و نمیداند که چه میخورد اثر کند؟ قرآن هم اثر کند. خودتان به این جوابهای عارفانه فکر کنید. بیشتر انحراف است تا جواب عقلانی. در همین کتاب آورده شده که یکی از امامان شیعه به نام جعفر صادق به دوستان خود میگوید بیایید با هم عهد کنیم که اگر کسی از ما وارد بهشت شد برای دیگران طلب شفاعت کند. پس با این جمله از امام شیعه معلوم می شود که پارتی بازی در کار خدا هم وجود دارد و اعمال و رفتار در زندگی که در دین بر آن تاکید شده می تواند گاهی نادیده گرفته شود. همچنین عارفی به نام اویس قرنی یا یمنی می گوید هر کس 3 چیز را دوست داشته باشد دوزخ از رگ گردن به او نزدیکتر است. 1. طعام خوش خوردن. 2. لباس خوش بر تن کردن. 3. با توانگران نشست و برخاست داشتن. ناگفته نماند او هم دوره پیامبر اسلام بود و محمد او را بسیار قبول داشت و احترام زیادی به او می‌گذاشت. اویس یمنی در یمن مریدان زیادی داشت. یکی دیگر از عارفان حسن بصری است که اسم او را عمر خلیفه دوم انتخاب کرده است. در وصف وی نقل شده که روزی از خدا تقاضای بخشش می کند و به همین خاطر آنچنان بر بام صومعه می گرید که آب از ناودانها سرازیر می شود. در این میان عابری از آنجا می گذرد می پرسد این آب پاک است؟ او در پاسخ می گوید بشوی که آب چشم عاصی و گناهکار است. او که از مفاخر اسلام است میگوید دنیا و آخرت هرگز وجود نداشته و در ادامه میگوید آخرت همیشه بوده است. او در این جمله حرف خود را بلا فاصله عوض میکند. همچنین در مورد این سخن او باید گفت اگر آغازی نباشد پایان نیز مفهومی نخواهد داشت. عارف دیگر مالک دینار است. درباره او گفته شده که روزی سوار کشتی می شود و چون مزد سوار شدن بر کشتی را نداشته کتکش می زنند تا اینکه ماهی ها هر کدام دیناری بر دهان سر از آب بیرون می آورند. او دیناری از یک ماهی می گیرد و به کشتیدار می دهد و مردم در کشتی این را می بینند. مقابل او به زانو می افتند و طلب بخشش می کنند و از او می خواهند که در کشتی بماند، ولی او از کشتی خارج می شود و روی آب راه می رود تا آنجا که دیگر دیده نمی شود. به همین دلیل لقب دینار به او داده شده است. این عارف می گوید باید دنیا را رها کرد و به آخرت چسبید. باید زندگی را که همچون هدیه ایست رها کرد، اما همواره به فکر مرگ بودن در سراسر زندگی آدمی را روانی می کند و از حرکت باز می دارد. او همچنین می گفت حتی اگر ندانسته گوشت خوک را بخوری به خدا کافر شده ای. در این جمله ذره خرد و استدلال دیده نمی شود و هرچه هست احساس ایمان ورزیدن با شک و تردید است. کسی که این گونه سخن می گوید خود به درستی مسیر و راهی که برگزیده یقین ندارد. در مورد مالک دینار گفتند چون در دوران زندگی فقط یک پیراهن داشت زودتر به بهشت می رود.
یعنی اینکه هرچی کمتر مصرف کنی احتمال رفتن به بهشت بیشتر می شود. توجه شود که عرفان دست کم در خاورمیانه بر پایه و اساس خوابهای گوناگون و رویا پردازی شکل گرفت، نه بر مبنای واقعیت. در ادامه بحث از چندین عارف بلند مرتبه که هر کدام پیروانی دارند نام خواهیم برد تا اینکه ببینیم آیا این بزرگان راهنمایی یا رهنمودی برای آدمهای زنده در دنیای واقعی پیشنهاد کردند یا اینکه همگی از رها کردن زندگی سخن گفته و به دنیای بعد از مرگ چسبیدند. محمد ابن واسع عارفی بود که یکی از نشانه‌های خداپرستی را گرسنگی می‌دانست. عارفی دیگر به نام حبیب عجمی که با 2 نفر از امامان اهل تسنن به نامهای شافعی و حنبلی هم دوره است، هم با رویا و خواب سر کار داشت و زندگی را تنها برای عبادت خدا می‌دانست و بس. قبل از اینکه به عرفان و صوفیگری روی بیاورد سوداگری می‌کرد که توبه می‌کند و صوفی می‌شود. عطار در تذکرة الاولیا عارف دیگری را معرفی می‌کند که ابو حازم مکی نام دارد. او هم فقط برای نزدیک شدن به خدا توصیه به ریاضت و عبادت کرده است. عتبه ابن القلام یکی دیگر از معتقدین به صوفیگری است. او هفته 1 بار غذا می‌خورد که آن هم نان خشکی بود که جو یا گندمش را خود کاشته و درو کرده بود و می‌گفت از خدا خجالت می‌کشم که بیش از این غذا بخورم، مبادا برای غذای روح زیاد فاصله بیفتد. او بیشتر وقت خود را در عبادت و نیایش می‌گذراند. البته ناگفته نماند همه این سخنان می‌تواند داستان باشد، ولی یادمان باشد که این موارد در کتاب تذکرة الاولیاء عطار نوشته شده که جزء افتخارات عارفان است و در بین آنها اعتبار زیادی دارد. جالب اینجاست که در بین عارفان زنی به نام رابعه عدویه وجود داشت، ولی همه صوفیان او را به واسطه عبادتش مثل مرد می دانستند. زیرا در اسلام به زنانی که بسیار عبادت کنند هیچ وعده‌ای داده نشده و اگر یک زن بیشتر وقت خود را به عبادت خدا بگذراند کار او را مردانه می دانند. به همین منظور صوفیان معتقدند اول کسی که پای به صف مردان در آن دنیا جهان بعد از مرگ خواهد گذاشت مریم مادر عیسی است. مرد بودن در صوفیگری شرط است. رابعه در خانواده صوفی مسلک رشد و نمو کرد و به همین خاطر پای در صوفیگری گذاشت. او در مقابل خدای خود بسیار سجده می کرد و روزه می گرفت و هرچه را در خواب و رویا می دید واقعی می پنداشت. در رویاهای خود با خدا صحبت می کرد و هرچه که از خدا می خواست به او داده می شد. در داستانی آمده روزی کسان پیش او می روند و رابعه که چراغی نداشته انگشتان خود را مانند چراغ روشن می کند. او هم مانند دیگر عارفان در سخنانش تأکید کرده باید از دنیا رها شوی و به آخرت بچسبی. فضیل عیاض قبل از اینکه پای به مسلک عارفان بگذارد سردسته دزدان و از راهزنان مشهور آن زمان بود. او خود را با زهد و ریاضت به درگاه خدا وصل می کند و معلم دیگران می شود. عارف دیگری که باید از او نام برد ابراهیم ادهم. او قبل از اینکه در این راه پا بگذارد مردی معمولی بود و زندگی عادی داشت، ولی در خواب و رویا صداهایی میشنید و تصاویری میدید که به او میگفت باید به عبادت پروردگار بپردازد. او به مدت 9 سال زندگی عادی خود را رها میکند و در غاری با کمترین غذا و خوراک زندگی میگذراند و در این مدت همه وقت خود را صرف عبادت میکند. با این نوع نگاه به زندگی چطور می شود گفت چنین افرادی می توانند رهبر انسانهای دیگر باشند؟ آنها فقط به نیستی و مرگ توجه داشتند و آنچه ادعا می کردند نه در واقعیت بلکه در خواب و رویا به آنها الهام می شد.
و روزها و سالهای زیادی از زندگی را که به قول فلاسفه قابل جبران نیست صرف کاری می‌کردند که در خیال خود خدا از آنها خواسته بود. همان خدایی که به او اعتقاد داشتند و می‌گفتند نیازی به ستایش و عبادت کسی ندارد. خدا از همه چیز بی‌نیاز است. ابراهیم ادهم با داستان سرایی از رویاهایش برای خود حامی و پیرو جلب می کند و برای قصه هایش هیچ شاهدی جز ذهن خود ندارد. او که حاکم بلخ بود راه زهد و عبادت را پیش می گیرد. حامیانش داستانهای زیادی در وصفش گفتند، از جمله اینکه به مدت 1 هفته غذایی نمی‌یابد تا بخورد، یا اینکه هر روز 400 رکعت نماز بر جای می آورد. او برای به دست آوردن نان تلاشی نمی کرد تا با شکم سیر عبادت نکند، ولی ضرب المثلی در میان مردم رواج دارد که میگوید شکم گرسنه دین و ایمان نمی شناسد. اگر مردم در زندگی خود شیوه و روش عارفان را پیش می گرفتند، رشد تمدن و عقل بسیار آرام پیش می رفت، چرا که عارفان زندگی خود را شبانه روز وقف عبادت می کردند و آن را بیشترین نیاز انسان می دانستند. آنها حتی برای زندگی شخصی خود فعالیت مثبتی نمی کردند، چه رسد به این که کار مفیدی در جامعه انجام دهند. مگر نمی دانستند که کار و تلاش باعث سازندگی و پیشبرد اهداف انسانی در جوامع می شود. تا اینجا همه عارفان مسلمان در وعده‌هایی غرق شدند که پیامبرشان در مورد بهشت داده بود و از این رو زندگی را رها کردند و برای رسیدن به آن بهشت تمام وقت خود را وقف عبادت کردند و با رویای وعده داده شده محمد زندگی را در عذاب و ریاضت سپری کردند. به باور آنها هرچه زندگی با عذاب بیشتری سپری شود، احتمال رفتن به بهشت بیشتر خواهد بود. باید گفت که آنها به خدای مرگ بیشتر باور داشتند تا خدای زندگی و نشاط. صوفی دیگر بشر حافی نام دارد که اهل مرو بود ولی در بغداد زندگی میکرد. او هم مردی شرابخوار بود که توبه میکند و راه صوفیگری را پیش میگیرد. در خداشناسی از احمد حنبل امام تسنن پیشی میگیرد، طوری که حنبل برای شناخت خدا پیش او میرود. او بعد از توبه سر به تعظیم و عبادت گذاشت و هرگز کفش به پا نکرد و به همین خاطر او را حافی یعنی برهنه پا لقب دادند. او هم زندگی را برای مردن میخواست. میگفت من زندگی را دوست ندارم ولی از آن قسمت مرگ میترسم که باید مقابل خدا بایستم. در این باره گفته شده بسیاری از مسلمانان که خودشان را با اصول اسلام همراه کرده‌اند مشتاق دیدار خدا هستند. او بیان می‌کند که در خواب خدا به او گفته چرا از من می‌ترسی؟ مگر نمی‌دانی من بخشنده و مهربان هستم؟ تو را به خاطر اینکه در دنیا نخوردی و نیاشامیدی به بهشت می‌فرستم تا اینکه در آنجا هر چه می‌خواهی بخوری و بنوشی. پس با این وجود یکی از راه‌های رفتن به بهشت نخوردن و گرسنگی کشیدن است. عطار نیشاپوری از عارف دیگری به نام ذوالنون مصری داستان جالبی تعریف می‌کند. او هم از توبه کنندگان بود و خود را به خدای ذهنی خیش نزدیک کرد. او شبی در خواب می‌بیند عابد جوانی بالای کوه در حالت عبادت نشسته، یک پای خود را بریده و کرمها پای بریده شده را می‌خورد. می‌پرسد چرا با خود چنین کردی؟ او در پاسخ میگوید روزی دختر جوانی را می‌بیند و با این پا در پی او روانه می‌شود. بعد فرمان می‌رسد که ای جوان چرا معصیت می‌کنی و در پی دختر می‌روی؟ آن جوان برای توبه پای خود را بریده و با خدا راز و نیاز می‌کند تا اینکه شاید او را ببخشد. او غریزه موجودات زنده را که به گفته خودشان خدا در وجود هر موجود زنده‌ای قرار داده نیاز به جفت نقض می‌کند و باید گفت بیشتر به خدا و اوامر خدای خود کفر می‌ورزد.
این در صورتی است که خدا در کتاب آسمانیشان قرآن بیان کرده زن مایه تسکین و آرامش خاطر مرد است. ذوالنون مصری هم با داستانهایی که در ذهن خود میساخت میگفت که من با نفس درونیم صحبت میکنم. او جمله عرفانی دارد به این مضمون که هر کس را خدا خواند نه به علت خواند و هر کس را خدا راند نه به علت راند. پس چه باید کرد؟ او هم زندگی را رها کرده بود و شبانه روز به فکر مرگ و دنیای بعد از آن بود. در عجبم آیا این عارفان مسلمان راهنمایی یا اینکه درسی آموزشی برای زندگی بهتر زندگان پیشنهاد دادند؟ مواردی که درباره آنها نقل شده است نه اینکه در زندگیشان اتفاق افتاده باشد، بلکه آنها را در رویا و خواب می‌دیدند و برای مردم تعریف می‌کردند و از آنجا که در خاورمیانه ارتباط با خواب رواج دارد، آنها رویاهای خود را همچون واقعیت انجام شده در بین مردم مطرح کردند. این صوفیان رویا پرداز با آن داستانهای ساختگی توانستند پیروان زیادی دور خود جمع کنند. متاسفانه باید اضافه کنیم که پیروان این مسلک ها بدون اینکه خود فکر کنند به شنیده ها بیشتر باور می آورند تا اینکه در راستی گفته ها تفکر و تحقیق کنند. تا اینجای کار هیچ کدام از عارفان جهان اسلام دستاورد خاصی نداشتند که برای جامعه مفید باشد جز خواب و رویاهایشان که خود تعریف کرده بودند. در ادامه بحث به چندین عارف بزرگ و معروف دیگر میپردازیم تا اینکه از نظریات آنها هرچند کلی که خلاصه از اندیشه های آنهاست آگاه شویم. یکی از قطب‌های اصلی عارفان که عطار نیشاپوری در کتابش از او یاد کرده بایزید بسطامی است که به او لقب سلطان عارفین داده بودند. روایات زیادی در مورد او بیان کردند و او را مانند جبرئیل در میان زندگان میپنداشتند. میگویند او توان حرف زدن با حیوانات را داشت و به واسطه همین داستانها مریدان زیادی پیدا کرده بود. یا اینکه گفته شده او بار خود را روی شیر میگذاشت و از شیر همانند الاغ استفاده میکرد. داخل پرانتز واقعا خنده‌دار نیست؟ نقل شده بایزید در جایی پایش را به علت خستگی دراز میکند. یکی از مریدان او که نزدیکش نشسته بود نیز پایش را دراز میکند، ولی بایزید پایش را جمع میکند. وقتی مرید هم میخواهد پای خود را جمع کند نمیتواند و تا آخر عمر به همین حالت میماند، چرا که او گستاخی کرده و پایش را جلوی بایزید دراز کرده بود. بایزید در جایی گفته اولین بار که به حج رفتم خانه را دیدم، دومین باری که به حج رفتم خدا را دیدم و برای سومین بار حق را دیدم که خودم بودم و خود را حق می‌دانست. یعنی خود را خدا می‌دانست. او بر این باور بود انسان هر کاری می‌کند برای خدا قابل رؤیت است. خدا از اعمال ما آگاه است و هیچ نیازی به بندگانش ندارد. پس درخواست خدا برای عبادت و بندگی انسانها برای چیست؟ این خدا که عارفان معرفی می‌کنند چرا آدمی را آفرید و چرا از او به عنوان بنده خواست در مقابلش سجده کنند؟ خدای آنها توسط هیچ یک از پیامبرانش قوانینی برای آزادی و آزادی خواهی مردم نفرستاد، ولی برای اینکه چگونه نماز و روزه به جای آورند آیات بسیار نازل فرمود. کدام یک میتواند مهمتر باشد؟ اگر در قوانین الهی از آزادی و دموکراسی برای بندگان سخن میگفت، آیا مردم جهان اقبال بیشتری به دین او نشان نمیدادند؟ بایزید بسطامی در خطبه‌های خود گفته خداوند با رضایت خودش بعضی از بندگانش را به بهشت میفرستد،
نه اینکه با ریاضت کشیدن، عبادت و بندگی کردن. این رفتار عارفان مثل این میماند که بگویند فرصت زندگی کردن را رها کنید و تمام وقت خودتان را صرف عبادت، ریاضت، خشوع و ستایش خدا کنید تا اینکه او شاید و نه حتما شما را به بهشتش راه دهد. باید خاطر نشان کنیم که ممکن است صدها یا هزاران سال قبل کسی به علتی در خواب خود رویایی دیده باشد. این خواب اساس باورهای ما در دنیای کنونی شده. چنان به آن خوابها چسبیده ایم و خط قرمز برایش مشخص کرده ایم که کسی نمیتواند به خود جرأت دهد و بگوید ای مردم، آنها فقط خواب و خیال بودند، نه اینکه در واقعیت اتفاق افتاده باشد. تعدادی از افراد که متاسفانه کم هم نیستند، برای قانع کردن باقی مردم آن خوابها را تفسیر و تعبیر کردند و میکنند که مثلا اگر خدا به پیامبر این یا آن سخن را گفته منظورش این بوده. بیشتر خنده‌دار به نظر میرسد تا اینکه اساس اعتقادات انسان باشد. ما مردم عادی باید آن رویاها را به عنوان واقعیت بپذیریم. رویاهایی که قوانین الهی نام گرفتند و غیر قابل تغییر هستند. به واقع انسان موجود عجیبی است که خود نمیداند در پی چیست. گاهی چنان مقدس سازی می کند که در راه و برایش جان می دهد، جانی که با ارزشترین داراییش است. عرفان در طول این سالها بعد از خواب دیدن آن افراد، یعنی پیامبران، سعی بر این دارد راه و روشی پیدا کند که آدمها کماکان به آن خوابها باور داشته باشند. عرفان اسلامی و مغلطه بازی را باید یکی از این راهها دانست. ابو حنیفه از اسرای مسلمانان بود که به عنوان امام جهان از او یاد شده است و در میان مسلمانان سنی پیروان زیادی دارد. او هم همیشه وقت خود را نه به کار کردن و راهنمایی مردم، بلکه صرف عبادت و ستایش خدا میکرد. آن هم بنابر موقعیتی که داشت مجبور به این کار شد و از آن طریق نه تنها از بند آزاد شد، بلکه جایگاه خاصی هم برای خودش درست کرد. از طرف دیگر میخواست که بهشت موعود محمد نیز نصیبش شود. این مسئله رفتن به بهشت در اسلام تقریباً مثل باجدهی است. امام شافعی یکی از امامان اهل تسنن در اسلام است که گفتند هیچ کس در فقه اسلامی به پای او نمی رسید. او بیشتر وقتش را در شبانه روز صرف عبادت خدا می کرد، نه کار و تلاش برای امرار معاش در زندگی و کشیدن باری از جامعه بر دوش خود، و اصلا با فکر و عقلانیت هم کاری نداشت، بلکه روز و شب در حال عبادت بود و از عبادت او هیچ کس سودی نمی برد و مشکلی حل نمی شد. این عبادت شبانه روزی به باور خودشان برای گرفتن جایزه بزرگ بود، همان بهشت. یعنی عارفان هم در فکر معامله با خدایشان بودند. اما امام شافعی نقل شده که شبی در خواب می‌بیند استخوان‌های پیامبر اسلام را جمع می‌کند. از یکی از اصحاب به نام ابن سیرین تعبیر خوابش را می‌پرسد و او می‌گوید تو به درجه اعلایی در اسلام رسیده‌ای. ملاک خواب بود، نه واقعیت و توانمندی در گذراندن زندگی. پیامبر اسلام در خواب به او میگوید تو به این خاطر زنده شدی که سنت مرا زنده کنی. چگونگی انتقال امامت به ابو حنیفه بدین گونه بود که کسی در خواب میبیند پیامبر اسلام میگوید ابو حنیفه امام بشود و امام هم میشود. امام اعظم شافعی المطلبی از امامان چهارگانه تسنن است. در مورد او گفتند که از 13 سالگی پا به مسلک صوفیه گذاشت و در 15 سالگی که پسر بچه‌ای بیش نبود برای دیگران فتوا صادر می‌کرد. او اهل صنعا بود. درود بر شما.
کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نویسنده علیرضا غلامی، بازبینی و نشر قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، گویش عیسی، فایل 4. avayaboof.com. در مورد حنبل یکی دیگر از امامان سنی نقل شده است که محمد پیامبر اسلام در خواب او آمد و گفت هر 100 سال یک نفر خواهد آمد و سنت مرا به جای خواهد آورد و الان نوبت شافعی است. باز هم خواب و خواب دیدن ملاک و مبنا قرار میگیرد. در مورد او هم از داستانها و قصه های کودکانه بسیار بهره بردند. در تذکرة الاولیا آمده که در زمان هارون الرشید خلیفه وقت 200 نفر از ترسایان یا مسیحیان برای بحث دینی و فقهی به بغداد می آیند. هارون از امام شافعی می خواهد که برای بحث با آنها حضور یابد. او موقع آمدن روی رودخانه دجله راه می رود و سجاده پهن می کند و نماز می خواند. در آخر می گوید هر کس صحبتی دارد بیاید اینجا کنار من تا حرف بزنیم. ترسایان وقتی این صحنه را می‌بینند همگی مسلمان می‌شوند. گفته شده آدم، همان قصه آدم و حوا در کتاب‌های آسمانی، به خواب کسی از پیروان او آمده و گفته در فلان روز می‌میرد. طبق داستان‌های دینی در آن زمان فقط 2 نفر روی زمین زندگی می‌کردند، آدم و حوا. به راستی در این داستان از چه عقل و منطقی استفاده شده است؟ امام دیگر تسنن احمد ابن حنبل از اهالی موصل است. عطار در کتاب خود گفته که هیچ کس در علم تفسیر و حدیث بالاتر از او نبوده. حدیث یعنی قصه ها و داستان هایی که قدیمی ترها در مورد سخنان پیامبر اسلام به صورت سینه به سینه نقل کرده اند و در طول زمان دستخوش تغییرات زیادی شده و در حال حاضر اساس اعتقادات دین اسلام اعم از شیعه و یا سنی است. در داستان دیگری در این کتاب آمده که او در جوی آبی وضو می گرفت و شخص دیگری کمی بالاتر از او در حال وضو گرفتن بود. با مشاهده امام کار خود را نیمه تمام رها می کند و پایین دست امام حنبل قرار می گیرد. بعدها که می میرد به خواب کسی می آید و می گوید خداوند به خاطر آن کار مرا در بهشت جای داد. داخل پرانتز، این بهشت رفتن زیاد هم سخت نیست، پرانتز بسته. او هم اهل زهد و ریاضت بود و از زندگی خود گذشت تا اینکه با خدا معامله کند. او گفته است در این دنیا نه می خورم و نه می پوشم تا اینکه خدا در آخرت عوضش را بدهد. بعد از مرگ به خواب کسی می آید و می گوید خدا هرچه که در دنیا از آن پرهیز کردم در بهشت به من داد. عطار در کتاب خود از عارفان زیادی سخن به میان آورده که تقریبا همه آنها از یک روش و شیوه پیروی می کردند، یعنی زهد و ریاضت در زندگی. چندین نمونه از قصه ها و داستان های کتاب را بیان کردیم و در مجموع لازم ندیدیم در مورد همه آنها بحث کنیم، چرا که همگی تقریبا با کمی پس و پیش یک مطلب را بیان کردند. ولی آخرین نفری که باید در این کتاب از او یاد شود منصور حلاج است که وضعیت و زندگی او جالب به نظر می رسد، چرا که بعضی از شیعیان او را رمال و جادوگر و عده‌ای دیگر عارفی کم نظیر می دانند. حسین ابن منصور حلاج در مورد او قصه های مختلف و عجیبی گفته شده است. اینکه بسیار زاهد بود و روزانه 400 رکعت نماز به جای می آورد. البته خیلی از صوفیان از جمله صوفیان سنی او را قبول نداشتند. به خاطر بدبینی نسبت به او بعضی ها گفتند که همزمان 2 نفر به اسم حلاج وجود داشت، یکی در بغداد
به نام حسین حلاج و دیگری در ایران به نام منصور حلاج که در شوشتر زندگی می‌کرده است. یکی از داستان‌هایی که به وی نسبت داده‌اند بدین قرار است: او همراه 400 صوفی به جایی می‌روند و همراهان به او می‌گویند که گرسنه هستند و سر بریان از او می‌خواهند. حلاج دست خود را به پشت می‌برد و یک سرو بریان شده همراه با 2 قرص نان بیرون می‌آورد و برای 400 نفر این غذا را مهیا می‌کند. چیزی نمی‌گذرد که همان نفرات از او طلب رطب تازه می‌کنند. حلاج می‌ایستد و می‌گوید مرا تکان بدهی و با تکان دادن او رطب تازه از بدن او فرو می‌ریزد. عطار در تذکرة الاولیا نقل کرده که طایفه‌ای از منصور حلاج انجیر می‌خواهند. او دستان خود را بالا می‌برد و طبقی از انجیر تازه حاضر می‌کند. در مورد دستگیری و زندانی کردن او آوردند شب اول او را در زندان ندیدند، هرچه گشتند فایده‌ای نداشت. شب دوم آمدند، نه زندان را پیدا کردند و نه حلاج را. شب سوم آمدند، هم حلاج بود و هم زندان. از او پرسیدند شب اول و دوم کجا بودی؟ در پاسخ گفت شب اول من پیش حضرت حق رفتم و شب دوم حضرت حق پیش من آمد و امشب آمده ام تا اینکه شریعت اجرا شود. گفتند وقتی او را شکنجه می دادند شکنجهگر خود صدایی می شنید که می گفت حلاج نترس. در مورد مرگ او گفته شده که وی را کشتند، سوزاندند و خاکسترش را برباد دادند. نخست دستها و پاهایش را قطع می کنند و بعد گوشها و زبانش و سرانجام سرش را و در تمام این مدت هم زمان سنگسارش می کنند و در نهایت جسدش را می سوزانند. حلاج باعث افتخار عارفان ایرانی و بسیاری از کشورهای مسلمان خاورمیانه است. او در نهایت با بیان اناالحق یعنی من خدا هستم خود را تا درجه خدایی بالا برد و در این راه سر و جان از دست داد. در حال حاضر گروهی از شیعیان به ویژه ایرانیان با زیر سؤال بردن او و کارهایش حلاج را مردی کلاش می دانند و می گویند او نه برای تبلیغ و ارشاد مردم بلکه برای یادگیری شعبده بازی به هندوستان و شاید هم نقاط دیگر سفر می کرد. آن زمان که از هندوستان برگشت برخی از فنون سحر و جادو و یا همان شعبده بازی را آموخته بود و با آن روش مردم را به طرف خود می کشاند. مردم بیچاره آن زمان فکر می کردند او با ماورا ارتباط دارد که می تواند چنین کارهایی انجام دهد. تلاش ما بر این بود نظرات عارفانی را که عطار در کتابش توضیح داده معرفی کنیم تا شاید یک نفر از عارفان را بیابیم که راهنمودی مفید برای انسانهای زنده داشته باشد یا مردم زمانش از رفتار و گفتار او سودی حاصل کرده باشند و باعث آسایش زندگیشان شده باشد. ولی همه داستانها بیانگر این است که آنها نه تنها کاری نکردند که باعث بهبود زندگی مردمان زمان خود بشود، بلکه در عوض مردم را به تحمل زجر و ریاضت تا روز مرگ توصیه کرده و وعده های آن دنیایی دادند. فکر می‌کنیم حتی اگر با دیدگاه خود آنها به جهان هستی و خدا بنگریم، خدای آنها نیازی به آفرینش انسان روی کره زمین نداشت که بعد به او بگوید حالا ای انسان برای اینکه تو و جهان هستی را به وجود آوردم باید شبانه روز به ستایش و عبادت من مشغول باشی و در مقابل من سر تعظیم فرو داری. اصلا لازم نبود زمینی با این همه گونه‌های مختلف از موجودات زنده به وجود آورد که سپس تنها خطاب به انسان بگوید تو باید همیشه که تو را من خلق کردم مرا عبادت کنی. توجه شود که گویند تمام زمین و آسمان و موجودات زنده روی زمین آفریده اوست، در صورتی که موجودات زنده دیگر نیازی به کارهایی که انسان باید در مقابل خدا انجام دهد
ندارند. فقط انسان است که باید تمام زندگیش را در سپاس و خضوع در مقابل خدا سپری کند و اگر چنین نکند دچار عقوبت الهی می شود. جمله‌ای در دین اسلام رواج دارد که میگوید انسان اشرف مخلوقات است و به همین خاطر وظیفه شکرگزاری به عهده او گذاشته شده است. در دین مسیحیت هم به شکل دیگری با این مسئله برخورد شده. آنها میگویند که عیسی جانش را برای گناهان انسان فدا کرد. بنابر سخن خدا اگر ما انسانها به آنچه که توسط پیامبرانش اعلام کرده عمل نکنیم ما را در آتش میسوزاند. عجب خدایی، گویا احساس کمبود زیادی دارد. نخواسته ایم عارفان و یا حتی صوفیان دنیا را قضاوت کنند. قصدمان بیشتر این است که صوفیان مسلمان را به ویژه در خاورمیانه بررسی کنیم تا دریابیم که آیا این اعتقادات آنها که در تفکرات مردم جای خوش کرده خود مانعی برای حق خواهی و رعایت حقوق بشر شده است. در عرفان بیشتر به حق خالق میپردازند و کار انسان را تقاضای عفو و بخشش از خدا میدانند، چرا که در مسلک عارفان اسلامی از حق خدا بسیار سخن به میان آمده، اما در مورد حق و حقوق انسانی تقریبا هیچ بیان نشده. به طور مثال از اینکه انسانها در زندگی آزاد هستند و یا از حق برابر میان زن و مرد چیزی گفته نشده است. تا اینجا متوجه شدیم عارفان قصد کردند آنچه را که در خواب و رویاهای خود می‌دیدند در نسخه‌ای به نام فرامین الهی پیچیده و به مردم جامعه‌ای که در آن زندگی می‌کردند انتقال دهند. مردم عادی جامعه هم خود را مرید و مطیع رویاها و خواب کسانی کردند که در دنیای واقعی برای اجبار به باور آن رویاها میلیون‌ها جسم و جان را از بین برده بودند، چرا که تفکر و اندیشه بعضی از مردم نتوانست با آن رویای عارفانه یا به قولی پیامبرانه کنار بیاید. در نتیجه جان آنها گرفته شد. همچنین مردم زیادی که به اصطلاح ایمان آوردند نه از روی فهم و درک بلکه از ترس و وحشتی بود که در جامعه به وجود آمده بود. یک زمان با جنگ و کشتار از طرف خدایشان و زمانی دیگر با داستانها و قصه های خیالی وحشت‌آور به خصوص در دوران بچگی. آنها که عاملان ترویج ترس در جامعه بودند رویای رهبری جامعه را در سر می پروراندند و از رویا و خواب برای برنامه خود سود می بردند تا اینکه به هدف خود برسند. مگر می شود گفت که خداوند پدید آورنده انسان هاست اما قوانینی برای زندگی جمعی آنها نفرستاده تا اینکه بدون جنگ و نزاع کنار هم زندگی کنند؟ چرا خود آفریننده فرمان به قتل آفریده را داده؟ خدایی که میگویند آن همه توانایی دارد آیا نمیتوانست در کسری از ثانیه تمام مخالفین خود را هدایت کند؟ چرا کشتار؟ پس باید اصل قضیه چیز دیگری باشد. چرا که انسانها طی هزاران سال ثابت کردند در پی خدایی برای آرامش و صلح هستند، نه خدایی جبار و قاتل و وحشت برانگیز. اینجاست که انسان متوجه می شود اشخاصی برای تصاحب قدرت جامعه از رویا و خواب بهره می برند و در آن رویاها خدای خشن و قاتلی را که در ذات خودشان وجود داشت با روحیات درونی خود به مردم معرفی می کردند. عنوان: مکتب‌های صوفیه در ایران و خاورمیانه. نخست طریقت‌ها و مسلک‌هایی را نام می‌بریم که در ایران و همچنین خاورمیانه طرفداران زیادی دارند و در فرهنگ و روابط اجتماعی مردم تأثیر بسزایی گذاشتند. هر کدام از این طریقت‌ها پیرو و دنباله‌رو عارفی هستند، مثل نعمت اللهی، کوثریه، گنابادیه، نقشبندی، صوفیه،
سیفیه، عثمانیه، قادریه، اویسیه، جبریه، ناصبیه، شاذلیه و تعداد دیگر که کمتر آشنا هستند. پیروان این مرام‌ها آیین خاصی برای خودشان دارند و معتقدند در مقابل مشکلات زندگی باید خود را رها کرد و دست به دعا و نیایش برداشت. آنها کارهایی به صورت جمعی انجام می‌دهند که عبادت خدا به شیوه عرفانی است. در بعضی از اجزلابه‌ها به نوعی رقص مقدس انجام می‌دهند و با گفتن کلمه یا جمله‌ای و تکرار آن خود را از حالت معمولی خارج می‌کنند و به حالت خلسه فرو می‌برند. به باور آنها اگر خدا بخواهد مشکل آسان می‌شود، وگرنه انسان توان حل آن را ندارد. همچنین در اسلام که آبشخور دینی عارفان مسلمان است، آمده است که انسان قائم به ذات خیش نیست، یعنی استوار بر وجود خود نبوده و نیاز به وجود دیگری دارد. باید خود را در جریان زندگی رها سازد و هر سرنوشتی را که خدا مقدر کرده قبول کند، چون قادر به تغییر آن نیست. به همین خاطر این گروه ها جلساتی برگزار کرده و با رقص یا حرکات موزون و بیان کلماتی از خالق تقاضای کمک و بخشش میکنند. عنوان: فلسفه. با نگاهی به فلسفه و کمی از تاریخ آن و همچنین تفاوت‌های فلسفه غرب و شرق بررسی خواهیم کرد که آیا فلسفه میتواند برای حقایق زندگی راه حلی ارائه دهد که زندگی انسانها روی کره زمین کیفیت بهتری پیدا کنند؟ انسانها در زندگی روزمره خود با پرسش‌های زیادی روبرو می‌شدند، مثل آزادی، عدالت اجتماعی، برابری، مفهوم زمان و مکان یا اینکه مادی معنوی، فیزیک، متافیزیک و حتی بود و نبود و اینها از کجا سرچشمه می‌گیرد. در طول زمان افرادی در پی یافتن پاسخی مستدل و منطقی برآمدند که فیلسوف یا دوستدار دانایی نامیده می‌شدند. فیلسوفان برای یافتن پاسخ برخلاف دین سراغ مسائلی مثل عرف، تسلیم و رضا یا اینکه مشیت چنین رقم خورده نرفتند، بلکه سعی کردند پاسخهایی پیدا کنند که عقل و منطق پذیرای آن باشد. آنها تلاش کردند بفهمند خرد آدمی را تا کجا میبرد. از این زمان بود که فلسفه به عنوان یک نوع نگاه از بعدی دیگر به وجود آمد و بشر تلاشش را برای یافتن پاسخ پرسش‌های بی‌پایان آدمی آغاز کرد و دیگر منتظر نماند که خدایی توسط فرستاده یا پیامبرش جوابهای مبهم بفرستد. عنوان: فلسفه چیست؟ در پاسخ به این پرسش باید گفت که فلسفه تلاشی برای فهم عقلی در مورد مسائل پیرامونمان است. اساس فلسفه عقل است، چرا که از موقعی که انسان‌ها توانستند فکر کنند فلسفه به وجود آمد. فلسفه اصرار در بحث و آوردن استدلال برای شناخت درست از زندگی و مسائل آن و دادن پاسخ اصولی و قابل قبول برای مردم جامعه دارد. تفاوت فلسفه با دین این است که به ندرت پیش می آید که دین برای اثبات اصول خود از استدلال استفاده کند. دین در بیشتر اوقات از شریعت، حدیث یا کتاب‌های آسمانی و خدا بهره می‌برد، اما فلسفه در پی یافتن پاسخ به کمک استدلال منطقی و عقلی است. هر آنچه در پیرامونمان وجود دارد می‌تواند فلسفه‌ای داشته باشد. مثلا فلسفه حقوق از عدالت اجتماعی می‌آید، یا فلسفه پزشکی از سلامتی و تندرستی و طریقه درمان حرف می‌زند، یا اینکه میتوان گفت فلسفه در پی یافتن پاسخ و تعریف منطقی برای این پرسش هاست که آزادی و یا دموکراسی چیست؟
فلسفه این پرسش را برای هر کس به وجود می آورد که آیا می توانیم ادعا کنیم که می دانیم؟ فرق علم با فلسفه در این است که علم می تواند برای اثبات ادعا و آنچه که مورد پرسش است از آزمایشگاه و تجهیزات خود بهره ببرد و هنگامی که به نتیجه رسید آن را به مردم اعلام کند، در صورتی که در فلسفه این امکان وجود ندارد و برای اینکه مسئله‌ای به اثبات برسد باید نخست در میان مردم برده شود و با دیدن رفتار و کنش مردم نتایج یافت شده بیان شود. زندگی از دیدگاه فلسفه 3 ابزار مهم دارد. 1. غریزه بقا که در هر موجود زنده‌ای وجود دارد، مثل نیاز به غذا، غریزه تولید مثل و غیره. 2. احساسات که از بدو تولد همراه ماست، مثل ترس، شادی و غیره. 3. عقل که مهمترین آنهاست و با آن استدلال منطقی به دست می آوریم و می توانیم یاد بگیریم و آموزش دهیم. باید یادآور شویم که فرق ما انسانها با بقیه جانوران این است که آنها به طور غریزی از مرگ فرار می کنند، ولی ما از بچگی در مقابل این پرسش قرار می گیریم که مرگ چیست؟ چرا روزی خواهیم مرد؟ بعد از مرگ چه اتفاقی برای ما خواهد افتاد؟ در نتیجه این سوال برای انسان پیش آمد که اگر قرار است بمیریم پس چرا به دنیا آمدیم؟ بشر به دنبال پاسخ این پرسش و برای ایجاد آرامش درونی خود شروع به داستان سرایی و قصه گویی کرد. انسانها با استفاده از غرایز، احساسات و عقل توانستند با اختراع خدا و دین به مبارزه با مرگ بروند و با ایجاد دنیای دیگر پس از مرگ و افکار ملتهب انسان کمی آرامش ببخشند. هرچند از همان زمان تا کنون آن داستانهای اولیه برای بعضی قابل قبول نبوده و نیست، ولی باید اقرار کرد که توانست درصد زیادی از آشوب‌های درونی انسان را آرام و کمک زیادی به تکامل بشر روی کره زمین کند، چرا که مرگ همانند سدی در مقابل رشد تکاملی انسان قرار داشت. با توجه به اینکه انسان امروزی تقریباً یکی از جدیدترین گونه‌های موجودات زنده روی کره زمین است، ولی توانسته راه تکامل خود را خیلی بهتر از بقیه موجودات زنده به پیش ببرد. عنوان: تاریخچه کلی فلسفه. تاریخ فلسفه را باید در یونان باستان و روم جستجو کرد، چرا که انسان نخستین بار در یونان قدیم با این پرسش اساسی که ما در جهان چه مسئولیتی داریم و چه باید کرد و اندیشیدن به آن روبرو می شود. هرچند در قرن 6 پیش از میلاد فیلسوفانی از یونان باستان نظریاتی در مورد جهان و هستی مطرح کرده بودند که یکی از آنها تالس نام داشت. او گفته بود همه چیز از آب به وجود آمده و به آب برمیگردد. دیگری فیثاغورس بود که با بیان نظریه اعداد و هندسه و تأثیر گرفتن از مصریان باستان می گفت باید در همه جای جهان هستی اعداد را جستجو کرد. یا فیلسوف دیگری به نام هراکلیتوس در فلسفهش می گفت هر چیزی که در جهان وجود دارد در حال تغییر است. در اواخر قرن 6 قبل از میلاد مسیح گزنوفانس در مورد خدایان میگوید هر گروه انسانی خدایش را به شکل انسانهای اطراف خود میبیند. مثلا در اتیوپی خدا را با پوستی سیاه و بینی پهن میدیدند و یا در اروپا مردم فکر میکردند خدا چشمان آبی یا سبز دارد. یا اینکه اگر باور داشتید اسب‌ها هم میتوانند خدایشان را تصور کنند، مطمئناً آن را به شکل اسب میدیدند. سقراط را باید پایه‌گذار فلسفه در قرن 5 پیش از میلاد دانست. او بزرگترین فیلسوف اخلاق بود. سقراط می گفت آنچه ما انسان‌ها نیاز داریم بدانیم این است که نیکی، حق و عدالت چیست. او می گفت انسان باید با خود صادق باشد،
به روش سقراط یعنی دیالکتیک یا گفتگو میگویند. پرسش برای درک حقیقت یا گفتگو برای دستیابی به حقیقت. سقراط میگفت سعادت لذت عقلانی است و کمال سعادت و خوشبختی لذت عقلانی است. او هیچ یک از نظریات خود را مکتوب نکرد و برای نخستین بار شاگردش افلاطون مکالمات خود را با سقراط به قلم آورد و فلسفه را برای اولین بار به نگارش درآورد و ارسطو که او هم از شاگردان افلاطون بود این راه را ادامه داد. افلاطون هم هنرمند و هم فیلسوف بود. او می گفت در فلسفه همه چیز و همه کس را می توان زیر سؤال برد. مشهورترین نظریه افلاطون نظریه صورتها یا مثل است. افلاطون در فلسفه خود بیان می کرد که هر چیز در جهان اطراف ما می بینیم به صورت مثل یا صورت ظاهری است، اما جهان دیگری وجود دارد که هستی واقعی در آنجاست. در ادامه چند جمله از ارسطو می آوریم که شاید مهمترین نظرات او باشند. او می گفت آیا حرکت آغازی داشته یا نه؟ ماده می تواند ازلی باشد؟ حرکت حتما مبنایی دارد. خدا سلطنت می کند یا حکومت؟ ارسطو می گوید ما می توانیم آینده خود را انتخاب کنیم، به این معنی که انسان می تواند محیط اطرافش را تغییر دهد. او می گوید برجسته ترین نوع هنر این است که هم با عقل و هم با احساسات سر کار داشته باشد و بالاترین صفت برای انسان نیروی تفکر است. ارسطو محافظه‌کار بود. او می گفت تغییر سریع قوانین کار خوبی نیست، چرا که طول می کشد تا مردم قوانین جدید یاد بگیرند و به آن عادت کنند. فلسفه ارسطو بر مبنای شادی مردم بود. او می گفت وظیفه دولت به وجود آوردن شادی و نشاط در بین مردم جامعه است. ارسطو بر این باور بود که زمین مرکز جهان و ثابت است و همه سیارات به دور آن میچرخند. همچنین ارسطو می گفت بنابر نظریه افلاطون که این دنیا تصویری از دنیای بالاتر است، آیا بالاتر از آن دنیا می تواند تصویری از عالم بالاتر باشد؟ این پرسش را می توان تا بی نهایت پیش برد، ولی ارسطو آغازی برای جهان قائل شد. باید گفت او اولین کسی بود که فلسفه متافیزیک را مطرح کرد. در ادامه از نظرات ارسطو بیشتر خواهیم گفت تا اینکه متوجه جایگاه او در فلسفه شویم. او اعتقاد به مالکیت شخصی داشت و می گفت مالکیت اشتراکی نمی تواند حکومت کند. همچنین او نظر به این داشت که اگر همه در مالکیت یک مال شریک باشند، هیچ کس برای نگهداری آن کوشش نمی کند و هر کس به دیگری می سپارد. مثلا در مسافرت‌های جمعی معمولاً به مشکل برمیخورند. او می گفت علم سیاست علم آدمسازی نیست، بلکه علم حکومتداری است. او بر این اعتقاد بود که انسان عاری از فضیلت خطرناکترین موجود است و انسان فضایل خود را با اعمال خیش به دست می آورد. ما همانیم که از ما سر می زند و در جامعه از خود بروز می دهیم. کمال انسان به مال و حسن نیت نیست. می گفت دوستی بهترین سعادت و حتی مهمتر از عدالت است. دو رفیق یک روح در دو جسم هستند، ولی اعتقاد داشت کسانی که دوستان زیادی دارند در حقیقت هیچ دوستی ندارند، چرا که دوستی نیازمند برابری است و اگر کسی در دوستی به هر لحاظ توانمندتر باشد، رابطه مثل محتاجی که دستش را به سوی کسی برای رفع احتیاجش دراز کند می شود و ادامه نخواهد داشت. درست مثل قوی و ضعیف یا نیازمند و بی‌نیاز. او هیچ وقت انقلاب را توصیه نمی کرد. می گفت در انقلاب نظم و قوانین اجتماعی زیر رو می شود
و در هم ریختگی به وجود می آید و دوباره سالها طول می کشد تا اینکه مردم به شرایط جدید عادت کنند و به همین دلیل جامعه متقبل زیانهای جبران ناپذیری می شود. عنوان: دیدگاه‌های فلسفی. از بحث و گفتگو میان فیلسوفان دو نوع دیدگاه به وجود آمد: معرفت شناسی و هستی شناسی. یک، معرفت شناسی معروفترین و اصلی ترین فیلسوف این نوع نگاه در آن افلاطون است. در ادامه راه افلاطون، امانوئل کانت ایدئالیسم استعلایی را معرفی کرد و با بیان این نظریه که فهم ما از همه امور در حد محدودی است و هیچ وقت نمیتوانیم همه چیز را فی نفسه بشناسیم، این فلسفه را گسترش داد. کانت در نظریه خود عقل‌گرایی و تجربه گرایی را ترکیب کرد و گفت برای اینکه چیزها را از طریق ذهنمان درک کنیم باید آنها را تجربه کنیم. او می گفت زمان و مکان زائیده ذهن انسان است. دو، هستی شناسی. پدر این تفکر فلسفی را باید ارسطو دانست. بشر با این پرسش روبرو شد که جهان چرا و چگونه آغاز شده است. باید یادآور شویم که در آن زمان به دلیل اختلافات و دو دستگی میان رومیان و یونانیان بعد از اسکندر مقدونی 4 مکتب فلسفی پدیدار شد که سرچشمه آنها همان 2 مکتب اولیه معرفت شناسی و هستی شناسی بود. آن 4 مکتب عبارت بودند از 1. کلبیان، 2. شکاکان، 3. اپیگوریان، 4. رواقیان. کلبیان پایه‌گذار این رشته فلسفی شخصی به نام دیوجانس یا دیوژن است. او اولین کسی بود که نظریه جهان وطنی را مطرح کرد. کلبیان از استدلال و برهان در بحث خیلی خوب استفاده می‌کردند. عزلت‌گزین بودند و برای خود هیچ چیز نمی‌خواستند، مثل ازدواج و داشتن خانواده. در بیغوله‌ها و خرابه‌های اطراف شهر روزگار می‌گذراندند و بعضی از آنها ماه‌ها و سالها به حمام نمی‌رفتند. 2. شکاکان. یکی از سربازان اسکندر مقدونی به نام پیرهون پایه‌گذار این مکتب فلسفی بود. آنها می‌گفتند یقین نهایی وجود ندارد، یا اینکه معتقد بودند هر استدلال معتبر با اگر شروع می‌شود. اگر بخواهیم حکم کنیم به ظاهر امور حکم می‌کنیم، اما ظواهر به شدت منحرف کننده هستند و نمی‌توانند جوهر امر را به ما نشان دهند. 3. اپیکوریان. نخستین فلسفه انسانگرا. اپیکور یا اپیکورس اولین نظریه پرداز این فلسفه بود. مکتب گمنامزی یا گمنام زندگی کن و خوشبختی را در نظر بگیر، مادام که زنده هستیم و هنگامی که مرگ آمد دیگر نیستیم. درست مثل موقعی که هنوز متولد نشده بودیم و از دنیا خبر نداشتیم. آن زمان که نباشیم دیگر چیزی نیست که بخواهیم بدانیم یا بفهمیم. پس مرگ نباید برای کسی ترسناک باشد. مرگ در حقیقت برای زندگان دردآور است، چرا که به نبود خود و آرزوهای دست نیافته فکر می‌کنند. همان وحشت اولیه که از بچگی همراه ماست، یعنی نبودن و نیستی. آنها میگفتند خدایان بسیار دور هستند و خودشان را درگیر مسائل بشری نمی کنند و ما انسانها نباید از آنها ترس و یا اینکه به آنها امید داشته باشیم. اپیکور معرفی کننده فلسفه شادی و خوشی است. او به دنبال خوشبختی و خوشحالی مردم بود. باید یادآوری کنیم که مسیحیت اپیکوریان را دشمن خود می‌دانسته و آنها را ضد مسیح می‌خوانده است. در دوران قدرتگیری مسیحیت بین سالهای 500 تا 1500 میلادی این مکتب فلسفی با فشار مسیحیت تقریباً از بین رفته بود، ولی در اواخر رنسانس اروپا بین سالهای 1600
تا 1700 میلادی دوباره جان گرفت. 4. رواقیان. از نظریه پردازان اصلی این مکتب میتوان اپیکتتوس را نام برد که خود برده بود و مارکوس آرولیوس که یکی از امپراتورهای روم قدیم بود. ولی بنیانگذار این مکتب کسی به نام زنون کیتیونی است. آنها میگویند که مرگ و تیره‌بختی از اختیار ما خارج است و سراغ همه ما می آید و باید آن را بپذیریم. رواقیون اعتقاد داشتند که همه چیز طبیعت است و همه چیز در عقل جا می گیرد و مرجعی برتر و بالاتر از خرد نمی تواند وجود داشته باشد. آنها می گفتند خدا بیرون و جدا از جهان نیست. اصول عقلی بر طبیعت حاکم است. چهره اصلی این فلسفه را باید سنکا دانست. او نویسنده خوبی بود. متافیزیک میگوید آگاهی و شناخت مستقل و خارج از ماده است. فیزیک قبلا در محدوده فلسفه بود. عقل از ریاضیات نشأت گرفت. برای بیان دلیل از عقل استفاده می شود. منطق برای بیان بحث و استدلال است. همچنین از فیلسوفان عقلگرا باید از رنه دکارت نام ببریم که می گفت من فکر می کنم پس من وجود دارم، یا اسپینوزا که می گفت خدا و طبیعت یکیست. تجربه گرایانی که اعتقاد داشتند شناخت جهان از تجربه به دست می آید، مثل فرانسیس بیکن، جان لاک، دیوید هیوم و جورج بارکلی که از فیلسوفان تجربه گرا بودند. درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نویسنده علیرضا غلامی، بازبینی و نشر قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، گویش عیسی. فایل 5. avayaboof.com. عنوان: فلسفه مسیحیت. در جریان ایجاد و رواج ادیان بیشتر از رویدادها و داستانهای تاریخی استفاده شد و دین از ابتدا با یک فلسفه وجودی معرفی نشد. مسیحیان نیز هرچه درباره رفتار و کارهای عیسی مسیح در کتب خود بیان کرده اند به کمک داستان سرایی و قصه گویی کامل شده است. مسیحیت حدوداً به مدت 1000 سال قدرت بلا منازع اروپا بود و پاپ‌ها و کاردینال‌های مسیحی هر کاری که می‌خواستند در لوای دین به نفع و سود خود انجام می‌دادند، چرا که این مسئولیت را در لباس دین برای خود مجاز می‌دانستند. درست مثل روحانیون اسلامی در کشورهای مسلمان و به ویژه ایران که ما ایرانیان تا حدودی از آن خبر داریم. اما باید توجه داشته باشیم که چرا علما و روحانیون ادیان مختلف که مبلغان دین در جامعه هستند و در حرفهاشان توصیه به اخلاق می‌کنند و خط و نشان می‌کشند که اگر چنین نکنید خدا شما را به جهنم می‌فرستد و عذاب می‌دهد، خودشان کارهای نامتعارف و نهی شده را در پس پرده انجام می‌دهند. حتما همه شما جریان تجاوز به کودکان در کلیساها را شنیده اید. با وجودی که این رسوایی در تمام دنیا آشکار شد، ولی باز کلیسا سعی بر انکار آن داشت. یا در اسلام که خود نیز می‌دانید چه کار می‌کنند و نیاز به توضیح ندارد. شاید لازم باشد برای 1000مین بار این مطلب بازگو شود، این که باید تمام مسائل تاریخی ادیان از موقعی که ابراز وجود کرده اند تا کنون بدون ترس از مقدس سازی که با زور و قتل در بین مردم رواج داده اند قابل پرسش باشد و هیچ خط قرمزی در کار نباشد. اگر در دین و آیینی نگذارند انسان سؤالهای ذهنی خود را بپرسد و در آخر
همه چیز را در مشیت الهی خلاصه کنند و این گونه پرسش ها را جواب دهند، مطمئناً چنین دینی توان حل مسائل انسان در جامعه را نخواهد داشت. برویم سر اصل مطلب خودمان. محمد در دین اسلام قانون ازدواج با 4 زن را می‌گذارد، ولی نه تنها او بلکه تمام رهبران اسلام بعد از او هم این قانون را رعایت نمی‌کنند و با 2 و 3 برابر کردن آن هم راضی نمی‌شوند و غیر از زنهای خود تعداد زیادی کنیز را نیز در اختیار می‌گیرند. حتی امام دوم شیعیان این قانون را به طور افراطی برهم می‌زند و زنهای بسیاری اختیار می‌کند، گرچه تمام این زنها به طور همزمان در عقد او نبودند، ولی این مسئله حکایت از تنوع طلبی امام دوم شیعیان را دارد. حال فکر کنید قانونگذاری که برای مردم قانون می‌گذارد اما خود دوستان و همراهانش را ملزم به رعایت آن نمی‌داند و همچنان به مردم سفارش دیگری می‌کند، چگونه رهبر و پیشوایی خواهد بود؟ شاید وجود چنین مسائلی در تاریخ ادیان باعث می شود که در حال حاضر رهبران دینی که خود را ولی فقیه، آیت الله، پاپ و کاردینال معرفی می کنند از همان قاعده اولیه برای خود و همراهانشان بهره ببرند، یعنی آنچه دین می گوید فقط برای مردم است و روحانیون قانون خودشان را دارند و خود را از جامعه و قوانین آن جدا می دانند. آنها بر مبنای قوانین رهبران اولیه عمل می کنند و این را حق خود می دانند، چرا که وقتی در مدارس به مسائل تاریخی برمیخورند قاعدتاً پرسش به وجود می آید. از این رو روحانیون خود را برتر از قوانین جامعه می دانند و هر طور که بخواهند عمل می کنند، چرا که دلگرم به مسئولیتی هستند که به خاطر خاص بودنشان دارند، وگرنه با خیال راحت و آزادی عمل نمی توانستند دست به هر کاری بزنند. با آغاز دوره رنسانس در اروپا، فلسفه سعی کرد خدا و دین را زیر سوال ببرد و تمام نظریات و تاریخ دین را مورد پرسش قرار دهد. در این میان فیلسوفان پرسش‌های فلسفی را در دسترس مردم قرار می‌دادند. کلیسا وقتی اوضاع را چنان دید و توان پاسخ به سوالات و مقابله با فلسفه و فیلسوفان را نیافت، بران شد که چاره‌ای بیندیشد تا اینکه یک مسیحی کاتولیک معتقد که از خدمه کلیسا بود و بعدها لقب قدیس به او داده شد، به نام آگوستینوس، با استفاده از نظریات افلاطون و تلفیق آنها در مسیحیت فلسفه‌ای به نام فلسفه دین مسیحیت به وجود آورد، طوری که مردم آن زمان فکر می‌کردند مسیحیت دارای فلسفه عقل‌گرایی است. آگوستینوس بعد از به وجود آوردن فلسفه برای مسیحیت دیگر نمی‌گذاشت روحانیون مسیحی به مردم بگویند این تقدیر است. آگوستینوس در ابتدای جوانی با اندیشه‌های مانی مدعی پیامبری در ایران باستان آشنا شد و مدتی به پیروی از او پرداخت. مانویان میگفتند که جهان بر مبنای 2 قاعده است: روشنایی و تاریکی و یا خوبی و بدی. او میگفت سیر زمان برای موجودات زنده است و برای خدا زمان وجود ندارد. او بعد از مدتی دوباره رو به مسیحیت کرد و فعالانه برای اشکالات آن دین که در مقابل فلسفه کوشید و از نظرات فیلسوفان قبل از مسیحیت بهره برد و آنها را در اعتقادات دینی جا داد و برای دین مسیحیت فلسفه‌ای تبیین کرد تا به نوعی آن را نوسازی کند، چرا که قبل از او مسیحیت و کلیسا در برخورد با پرسش‌های مردم اصلا خود را پاسخگو نمی‌دانستند و ابراز می‌کردند که این گونه از طرف خدا و عیسی مسیح مقدر شده و اگر کسی در سوال کردن زیاده روی می‌کرد، از آنجا که می‌دانستند جوابی در دین عیسی برایش وجود ندارد، به علت نبود هیچ گونه فلسفه عقلی، به سوال کننده زیاد فرصت نمی‌دادند و با همان جملات همیشگی ادیان که
با این سوالات معلوم می شود تو از دین خارج شده ای. او را به سکوت و یا شاید بیشتر از سکوت وادارش می کردند و از آنجا که قدرت مطلقه آن زمان کلیسا بود، کسی به راحتی نمی توانست عقیده خود را ابراز کند. تا اینکه در دوره رنسانس اتحادی میان مردم اروپا به وجود آمد و مردم در نقاط مختلف اروپا توانستند با پرسش‌هایشان دین را به چالش بکشند. عنوان: ایجاد فلسفه در اسلام. برای پیدا کردن نوعی ایده فلسفی در اسلام، ابن سینا و فارابی از فلسفه افلاطونی بهره بردند و فلسفه اسلامی را تبیین کردند. باید توجه کرد با رواج اندیشه‌های یونان در میان مسلمانان، کسی به نام فارابی که باعث فخر ایرانیان است، در بین سالهای 870 تا 950 میلادی نظرات فلسفی افلاطون را که حاصل منطق و عقل بود با باورهای دینی سامیان و عبریان در هم آمیخت و نظریه‌ای به نام الهیات سیاسی به وجود آورد. توجه داشته باشید، او گفت الهیات سیاسی، نه فلسفه سیاسی. اما بعد از آن ابن سینا بود که با ترکیب فلسفه افلاطونی و الهیات سیاسی فارابی نظریه‌ای داد و اسم آن را فلسفه الهیات گذاشت. ابن سینا نظریات خود را فلسفه الهیات نامید و در کتابهایش خدای اسلام را با دیدگاه جبر و اختیار مطرح کرد. او این نظریه را در مورد سرنوشت، جبر و اختیار که خدا اراده کرده به 3 قسمت تبیین کرد: 1 قضا، 2 تقدیر، 3 قدر. در تکمیل همین تقسیم بندی می گفت خدا مقدر کرده هر چیز چه شکلی داشته باشد. او این قضا و قدر را در کالبد هر چیز گذاشته و تقدیرش را مشخص کرده است. در مورد لطف و عنایت خدا معتقد بود که فقط خدا با رأی و نظر خود می تواند برای هر کس و یا هر چیز که بخواهد عملی انجام دهد. یعنی اینکه همه چیز با خواست خدا در تمام جهان انجام می شود. مثلا اگر او بخواهد خورشید می تابد و اگر نخواهد نمی تابد. در میان ما ایرانیان نیز جمله‌ای رواج دارد با این مضمون که اگر خدا نخواهد برگی از درخت نمی افتد. ابن سینا می گفت خدا مقدر کرده مسیرمان متعالی باشد، ولی برای سرنوشت تصمیم نگرفته است. مثلا قاتلی تصمیم می گیرد کسی را بکشد. او در این مورد خدا را از تصمیم فردی که می خواهد قتل انجام دهد جدا می کند و برخلاف نظریه خود می گوید اینجا خدا تصمیم نگرفته کسی را بکشد. ولی چون قاتل به خدا وصل است و اراده می کند که قتل انجام دهد، خدا با قاتل همراهی می کند و اسم این قانون خود را که به طور کامل مغالطه است قانون جبر و اختیار می گذارد. با این نظریه ایده قبلی خود را که اگر خداوند بخواهد کاری انجام می شود و اگر نخواهد نمی شود رد می کند. در تکمیل صحبتهای خود می گوید جبر مطلق این است که برخلاف جریان طبیعی حرکت کنید. سخنان آنها به جامعه و مدارس سرایت و مردم را مشغول خود کرد و باید گفت متاسفانه هیچ فیلسوفی آن را به چالش نکشید، چون بیشتر نظریه پردازان در حیطه مذهب و در حوزه‌های مدارس اسلامی بودند. دین و مذهب بنابر قواعد خود نمیتواند دارای فلسفه‌ای باشد. همانطور که گفته شد فلسفه خود را با بحث و استدلال عقلی بیان می‌کند که دین و مذهب خود را با مشیت و انسان قائم به ذات خودش نیست مطرح می‌کند، یا اینکه میگوید انسان باید زندگیش را در عبادت و استغفار به خدای دین بگذراند تا اینکه اگر خدا بخواهد تغییری در زندگیش به وجود بیاورد، چرا که انسان خود قادر به تغییر سرنوشتش نیست و این در قلمرو خدای ادیان است. حتی عرفان هم نمیتواند از فلسفه حرفی بزند،
چون عارفان دین و قوانین آن را در رأس اعتقادات خود قبول دارند و باید بر مبنای دین خود با مسائل برخورد کنند. دین هم میگوید فقط خداست که توان حلاجی دارد، نه انسان. آنها هم میگویند برای تغییر در روند زندگی و برطرف کردن موانع باید دست به دامن خدا شد و با عقل و تفکر انسانی نمیتوان مسئله ای را حل کرد. دین مسیحیت به مدت 1000 سال مردم اروپا را دچار فقر فرهنگی، اقتصادی و علمی کرد و نگذاشت هیچ فیلسوفی پاسخ پرسش‌های مردم را از طریق اصول عقلی و منطقی بدهد و در جواب هر سؤالی از طرف مردم کلیسا آنها را به مشیت و خواست خدا ارجاع می‌داد. فیلسوفان در اروپا توانستند با کمک مردم این پوسته سخت و گندیده 1000 ساله دین را بشکنند و رو به علم و عقل کنند و به صورت یک فرهنگ در همه جوامع اروپایی خود را بسط بدهند. باید خاطر نشان کنیم رنسانس، حرکتی که جرقه آن در ایتالیا زده شد و بعد از آن بلافاصله دوران روشنگری، ارمغانی بزرگ برای مردم اروپا به همراه آورد که آزادی و دموکراسی بود. دوران مدرنیته در اروپا یک نگرش در 3 دوره تاریخی است. 1. آغاز عصر روشنگری. 2. آغاز مدرنیته کلاسیک. 3. سال 1990 میلادی که پایان این دوره است. این 3 دوره تاریخی مدرنیته را میتوان چنین بیان کرد: 1. عصر فناوری. 2. دموکراسی. 3. به وجود آمدن ایدئولوژی‌های جدید مثل کمونیسم، فاشیسم، سوسیالیسم و آنارشیسم. همچنین پیشرفت علم در این 3 دوره بسیار شتاب گرفت. عنوان: پست مدرنیسم. این فلسفه در فارسی پسانوگرایی معنی شده است. آن را باید از نیچه دانست. این رشته فلسفی روی حقیقت و ارزش‌های اجتماعی جامعه متمرکز است. این مکتب در اواسط قرن 19 تا اواسط قرن 20 بیشتر از فرانسه خود را به مردم جهان معرفی کرد. هرچند نیچه از آلمان بود، ولی اولین بار از طریق فرانسه این فلسفه معرفی می شود که چرا که تقریباً بعد از گذشت چندین دهه این فلسفه نظریات خود را بنابر واقعیت جوامع اروپایی بیان می کند. این تفکر یک مکتب اصولگریز است که برای اعتقادات خود هیچ گونه اصولی تعریف و تدوین نکرده است و در چارچوب خاصی قرار نمی گیرد. مؤلفه های اثباتی این نظریه 4 قسمت است. 1. کثرت‌گرایی. آنها مخالف هر گونه وحدت‌گرایی هستند. تنوع، تکثر، انشعاب و پراکندگی از اصول مهم آنهاست. 2. نسبیت‌گرایی. این مکتب اعتقاد به هیچ حقیقت مطلق و ثابتی ندارد و همه چیز را نسبی می‌داند. 3. هیچ انگاری، نیهیلیسم. آنها میگویند که ادیان جوامع سنتی را وادار کرده اند تا بپذیرند که همه چیز به مشیت و خواست خدا و یا عیسی مسیح وابسته است و انجام هر کاری به اراده آنها بستگی دارد، ولی پست مدرنیته هیچ انگاری را در مقابل اندیشه دینی بنا نهاد. 4. تأکید بر زبان و گفتمان. پیروان این دیدگاه اعتقاد دارند که معرفت انسان محصول گفتمان است. اساس فلسفه آنها پلورالیسم است، جمع‌گرایی. آنها تمام فعالیت خود را در خدمت جنبش‌های طرفدار محیط زیست، جنبش سبزها، جنبش طرفداران صلح و خلع سلاح هسته‌ای، فمینیستی و همجنسگرایی به کار بردند. همراهی فلسفه، علم و هنر پرسش‌هایی را پاسخ داد که چند سال برای مردم بی پاسخ مانده بود. از این رو مردم می گفتند حالا که تمام مسائل و موارد و حتی سؤالهای ما را علم، فلسفه و هنر جواب می دهد،
دیگر چه نیازی به دین داریم؟ که در جواب ما فقط از مشیت حرف میزنند. مردم به سراغ این پرسش رفتند که آیا علم میتواند خدا را اثبات کند؟ و اگر در حیطه علم خدا به اثبات نرسد، پس باور به آن هم بیهوده است. همچنین سراغ جبر و اختیار رفتند که دین از آن صحبت میکرد و میپرسیدند در دنیای جبری چگونه اختیار جای دارد. باید توجه داشت کار فلسفه بر اساس خدا باور بودن یا نبودن نیست. فلسفه به دنبال یافتن پاسخ و راه حل اصولی و منطقی در زندگی انسان هاست تا اینکه چرایی و چگونگی وجود ما روی زمین و همچنین نیاز ما به زندگی اجتماعی را طوری توضیح دهد که درون اجتماعات انسانی کمترین تنش به وجود آید و انسانها حق حقوق یکدیگر را در زندگی محترم بشمارند. فلسفه در هیچ جا نگفته ای انسان تو در پی حل مشکل نباش و آن را به کائنات بسپر، اگر مشیت بر این باشد حل می شود وگرنه خودت را با آن همراه کن. توصیه‌ای که دین به دنبال آن عرفان به انسانها می کند. عنوان: فیلسوفان غربی و نظریات آنها. در این بخش چند فیلسوف غربی را معرفی می کنیم و به بررسی کلی نظریات آنها می پردازیم که برای تغییر و بهبود در جوامع انسانی کارهای زیادی کردند و همچنین باعث ایجاد انگیزه در انسانها برای مبارزه با ناملایمات زندگی شدند و به بشر یادآور می شوند که فقط با کمک عقل و اندیشه می توان بر مشکلات زندگی پیروز شد و جهان بهتری ساخت. هرچند که در دنیای امروز انسانها درگیر رقابت‌های گوناگون در محدوده زندگی خود و حتی در ابعاد بزرگتر بین کشوری شده اند که تأثیر زیادی بر روان و کیفیت زندگی آنها گذاشته است و جهان درست برعکس ایده ها و نظریات فیلسوفان که قصد و هدفشان ایجاد شناخت و بهبود زندگی و روابط انسانی بود حرکت کرده است. البته نه اینکه جهان جای بهتری نشده باشد، اما شوربختانه ناامیدی تقریبا در تمام جوامع انسانی به چشم می‌خورد. ولی با این وجود در بعضی از کشورهای غرب و شرق تلاش می‌شود با کمک دیدگاه‌های فلسفی در میان جامعه و مردم کمی آرامش ایجاد شود، اما از طرف دیگر تأثیر تغییرات سیاسی و رقابت‌ها باعث نگرانی و اضطراب زیاد بین مردم جهان شده است. عنوان: باروخ اسپینوزا. نخستین فیلسوفی که باید از او یاد کنیم اسپینوزا از هلند در قرن 17 میلادی است. او زندگی راحتی نداشت، چرا که یک آزاداندیش بود و در جوانی به علت بدعت دینی او را از جامعه یهودیان هلند اخراج کردند. او می گفت سعادت پاداش فضیلت نیست، بلکه خود فضیلت است. اشیا همه در خدا موجودند و به واسطه او به تصور در می آیند. او در مقاله‌ای به انسانها یادآور شده که چرا نباید از مرگ بترسند. در ادامه میگوید طبیعت انسان در ماهیت خود در برابر ضعف و ناتوانی و اندوه می ایستد و آنچه ما را به حرکت در می آورد قدرت ماست، نه ضعف و کمبود. بنابراین ما بر لذت تمرکز می کنیم، نه اندوه. ارائه تعریفی از شجاعت چندان دشوار نیست. شجاعت در اساس فضیلتی است که فرد اجازه می دهد هنگام رویارویی با خطر واکنش مناسب را بشناسد و نشان دهد. نظرات او تأثیر زیادی بر جامعه داشت. او فلسفه‌اش را با اخلاق و دین آغاز می کند و اندیشه خود را با سیاست و آزادی فردی و جمعی به پایان می رساند. او معتقد بود خالق از مخلوق جدا نیست. می گفت خدا و طبیعت یک چیز است. چون خدا کامل و بی‌نهایت است، پس خدا خود طبیعت است. او
او به این پرسش که خدا چیست می گفت خداوند موجودی کامل و بی‌نهایت است. عنوان: هگل. فیلسوف دیگر هگل است که نظریاتش بر تمام جوامع جهان اثر گذاشت. او اهل آلمان بود و در قرن 19 میزیست. نوشته های او پیچیده بود و به همین خاطر کمتر به فارسی ترجمه شده است. شاید مشکل اصلی فلسفه همین باشد که برای خیلی از جملاتش باید تفسیر نوشت تا اینکه درکش برای عموم راحت تر شود. فلسفه او با نام دیالکتیک در جهان معروف است. دیالکتیک هگل 3 مؤلفه دارد. 1. تز، همان پدیده و اندیشه اولیه. 2. آنتیتز، در ضدیت با تز معرفی شده است. 3. سنتز، همان فرایند تقابل با 2 مرحله اولیه که پدیده کاملتر و تکامل یافته تر از تز اولیه است. به نظر هگل جریان دیالکتیک متوقف نمی شود، بلکه در روند تکامل دوباره سنتز خود به تز تبدیل می شود و آنتیتز در مقابل آن به وجود می آید تا اینکه سنتز جدیدی ایجاد شود و این چرخه پیوسته در حال تکرار است، چرا که اگر چنین نباشد اصلاً تکاملی صورت نمی گیرد. همچنین هگل در فلسفه خود پیشنهادهایی در مورد زندگی دارد. او میگوید راه بهتر زندگی کردن درست فکر کردن است و همیشه با تفکر درست راه و روش زندگی را انتخاب کنید. مطمئن باشید بهترین نتیجه را خواهید گرفت. مثالی بسیار ساده برای نظریه هگل می‌آوریم. گاهی انسان بنا به شرایط زندگی مجبور به انجام کاری می شود که خواست خودش نیست و در آن کار اجباری هیچ رشدی نمی کند و خلاقیتش شکوفا نمی شود، چون از اساس آن کار را دوست نداشته است. همین انگیزه باعث می شود در پی علایق خود برود و در نهایت کاری را شروع کند که باعث آرامشش می شود و در طول زمان در آن پیشرفت می کند و به بازدهی خوبی می رسد که هم به سود جامعه و هم باعث خوشحالی بیشتر خودش می شود. این فرایند فلسفه دیالکتیک است. به زبان ساده تر تز فلسفی هگل بدین صورت عمل می کند: نیاز اقتصادی فرد باعث می شود کاری را شروع کند که دوست ندارد، این تز، ولی به علت بی‌علاقه بودن به آن کار یعنی آنتیتز دنبال علاقه خود می رود و در کار جدید موفق می شود، سنتز. عملکرد او باعث کیفیت بهتر محصولات و بازدهی بیشتر می شود. چرخه ادامه پیدا می کند و سنتز اولیه دوباره خود جای تز می نشیند و باعث بالاتر رفتن کیفیت محصول در طول زمان می شود. هگل دین خود را مطلق می داند. به همین خاطر هیچ آنتیتزی را که در نهایت سنتز به وجود می آورد نمی پذیرد، چرا که دین می گوید قوانین الهی و تغییر ناپذیر است. به همین دلیل دین نمی تواند با روند تکامل جامعه همراه شود و در پس پیشرفت جامعه انسانی می ماند. به این خاطر است که می گویند ادیان کهنه‌پرست و واپسگرا هستند. بیشترین تضاد بین جوامع انسانی و ادیان از اینجا به وجود می آید و از این دیدگاه سرچشمه می گیرد. چون مردم با تکامل همراهی می کنند ولی دین نمی تواند این کار را بکند. اگر دین خود را با تکامل همراه می کرد دیگر بین آنها مشکلی به وجود نمی آمد و یکی از اساسی ترین مسائل انسانی که به خاطر آن افراد بسیاری شکنجه و زندانی شدند و جان دادند دیگر وجود نمی داشت. عنوان: امانوئل کانت. امانوئل کانت با ترکیب عقلگرایی و تجربه گرایی می گوید ماهیت پدیده ها خارج از وجود انسان است. زمان و مکان زایده ذهن انسان است، به عبارتی تصور انسانی.
عقلگراها میگویند ما انسانها با بینش به دنیا میاییم، ولی تجربه گراها میگویند ما وقتی به دنیا میاییم مثل نوار سفید هستیم و در روند زندگی تجربه به دست میآوریم، مثل بچه‌ای که تازه به دنیا آمده است. او تا موقعی که خود تجربه نکند نمیداند آتش میسوزاند. باید یک بار دستش را به طرف آتش ببرد تا اینکه تجربه کند آتش میسوزاند. عنوان: اومانیسم. اومانیسم به معنای انسانگرایی یا انسان باوری است. باید گفت نخستین فیلسوف این دیدگاه فلسفی مزدک از ایران در دوران ساسانیان بود. ولی این دیدگاه در دوران روشنگری دوباره در اروپا شکل می‌گیرد. اومانیسم شالوده فرهنگ و فلسفه بعد از رنسانس در غرب است. بر اساس آن مکتب انسان میزان همه ارزش‌ها و فضائل از جمله حق و حق‌گرایی است. از فلسفه اومانیسم چند مکتب دیگر به وجود می آید، مثل سوسیالیسم، ناسیونالیسم و فمینیسم. عنوان: کارل مارکس. او در سال 1818 میلادی در آلمان به دنیا آمد و در 1883 میلادی در انگلستان جهان را بدرود گفت. مارکس فیلسوف، اقتصاددان، تاریخنگار، جامعه شناس، نظریه پرداز سیاسی و روزنامه نگار بود. او با نگارش مانیفست تأثیر شگرفی بر تاریخ روشنفکری اقتصادی و سیاسی دوره‌های پس از خودش گذاشت. نظریات او درباره سیاست، اقتصاد و جامعه را مارکسیسم می‌نامند. کارل مارکس را می‌توان یکی از تأثیرگذارترین شخصیت‌های تاریخ بشریت محسوب کرد. افراد بسیاری آثار او را ستایش و حتی نقد کردند. او در حقیقت یکی از معماران اصلی علوم اجتماعی نوین بوده است. فلسفه مساوات خواهی که مشهورترین فیلسوف این دیدگاه را باید کارل مارکس دانست، از برابری و حقوق مساوی برای افراد جامعه صحبت می شود. آنها می گویند امکانات و منابع باید به طور مساوی در بین اقشار جامعه توزیع شود و در دست عموم قرار گیرد. عنوان: ژان پل سارتر. در سال 1905 میلادی در پاریس به دنیا آمد و در سال 1980 در همان شهر از دنیا رفت. او زندگی آشفته‌ای داشت. ژان پل سارتر با فلسفه اگزیستانسیالیست، هستی انسان یا هستی شناسی، آمیخته شد. این مکتب انسان را نسبت به هستی موجودات دیگر بررسی کرده و آن را وجود می‌خواند. این دیدگاه زندگی بشری را ممکن می‌سازد و از طرفی اعلام می‌کند که هر حقیقت و عملی در بردارنده محیط و درونگرایی بشری است. این فلسفه می‌گوید که اصالت انسان از وجود نداشتن جهانی دیگر به جز جهان انسانی است. آنها اعتقاد دارند همه چیز را انسان ساخته و آدمی میتواند با دستاوردهای خودش پیشرفت کند. باید گفت اساس این دیدگاه و نگرش سارتر انسان است. او میگوید بشر هیچ نیست مگر آنچه خود میسازد. سارتر موجودات را به 3 دسته تقسیم میکند. 1. انسانها. در انسانها وجود بر ماهیت مقدم است. 2. آنچه انسانها ساختند. در این مورد میگوید ماهیت بر هستی مقدم است. 3. ابژه طبیعی. اینجا ماهیت و هستی با یکدیگر همراه میشوند. او در فلسفهش میگوید ما مسئول زندگی خودمان هستیم و باید برای آن معنا بسازیم، چون همه چیز با وجود ما شروع شده و چیزی قبل از ما وجود نداشته است. عنوان: فرانسیس بیکن. فیلسوف و دانشمند قرن 17 در انگلیس بود.
او در سال 1561 میلادی متولد شد و سال 1626 درگذشت. او را باید پیامبر علم و بنیانگذار فلسفه علمی دانست. از پیشروان و یا شاید بهتر است بگوییم پدید آورنده تجدید حیات فرهنگی در اروپا بود. فرانسیس بیکن را میتوان بنیانگذار فلسفه تجربه گرایی، ایده ها و مشاهدات او در مورد علم و دانش بر آزمایش و تجربه استوار بود. او بود که انقلاب علمی را در اروپا آغاز کرد و همچنین دین و علم را دو رشته جدا از هم دانست. در قرن 17 باعث تحول بنیادین علمی در اروپا شد، همزمان با آغاز تجربه گرایی که او خود پایه‌گذار این مکتب بود و با نظریاتش در مورد دین توانسته بود نفوذ کلیسا را بر جوامع اروپایی کم کند. بیکن فواید و سود علم و فضیلت را در زندگی و بهبود اوضاع و احوال مردم بیان کرد. دانشمندان شیوه و روشی را که او در کسب علم معرفی کرده است کاملا درست و منطقی می‌دانند. او علوم را به 3 دسته تقسیم کرد. 1. حافظه. میگوید حافظه ما خود تاریخ است. 2. متخیله. شعر و هنر در این قسمت قرار میگیرند. 3. عقل. عقل را فلسفه میدانست و فلسفه را به 3 قسمت تقسیم کرد: خدا، طبیعت و انسان. فلسفه وی تأثیر زیاد و عمیقی بر روی توسعه علم و دانش داشت. همچنین باید قبول کرد که نظریات او بر انقلاب صنعتی در انگلستان بسیار تأثیرگذار بود. او با توسعه علم و تجربه توانست بر سلطه کلیسا در اروپا پایان دهد. درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نوشته علیرضا غلامی، گویش عیسی، فایل 6. avogaboo.com. مارتین هایدگر سال 1889 در آلمان متولد شد. او پسر خادم کلیسا بود و در رشته الهیات تحصیل میکرد. پس از مدتی این رشته را رها کرد و به سراغ ریاضی و فلسفه رفت و در این دو رشته ادامه تحصیل داد. او در اوایل دوران استادی به تدریس دین پرداخت، ولی با چرخش در ایده های خود در سال 1919 میلادی به طور رسمی دین را کنار گذاشت و به فلسفه روی آورد. باید او را به عنوان پدر اگزیستانسیالیست یا هستیگرایی بشناسیم. او می گفت تا قبل از اینکه به فلسفه روی بیاورد 1 عمر به دنبال سایه خود می دویده است. هایدگر می گوید بین وجود و هستی شناسی فرق است. از نظر او برای بودن باید انسان باشی، البته نه فقط به لحاظ فیزیکی. یک انسان باید برای بهبود شرایط جامعه و روابط خود فعالانه و تأثیرگذار در اجتماع حضور داشته باشد و هر کس به اندازه توان اندیشه های مثبت خود می تواند در بهبود زندگی مؤثر باشد. این فرضیه برای اندیشه های انسانی مطرح شده است. باید اضافه کنیم که او نژاد پرست بود و تا آخر عمر به حزب نازی اعتقاد داشت. هایدگر در سال 1976 میلادی وفات یافت. عنوان: توماس هابز. او اهل انگلستان بود. در فلسفه او عقلانیت و استدلال برای حاکمیت قوی و مرکزی ضروری است. او می گفت حاکمیت باید بتواند از آشوب در جامعه جلوگیری کند. توماس هابز در سال 1588 میلادی متولد شد و در سال 1679 در انگلستان از دنیا رفت. پدرش کشیش بود. هابز روش استدلال عقلانی را در فلسفه و اندیشه سیاسی و اجتماعی نشان می‌دهد.
او با هر گونه استدلال خارج از عقلانیت مثل ماوراء طبیعت یا عقاید دینی مخالف بود. هابز در 2 اثرش به نامهای جسم و طبیعت شناسی به تفصیل آورده است که فقط اجسام وجود دارند که ممکن است اجسام مادی به معنای دقیق کلمه یا طبیعی و اجسام سیاسی یا مصنوعی باشند. از سوی انسان بخشی از ماده است و از آن تشکیل شده است و از سوی دیگر به عنوان موجودی که میتواند اجسام مصنوعی به وجود آورد سازنده و فاعل نظریه سیاسی است. بنابر اعتقاد او در اعمال انسان جایی برای آزادی وجود ندارد و خیر و شر اموری نسبی هستند. خیر با مطلوب و شر با نامطلوب یگانه است. هابز می گفت در موضوع سیاست آزادی به اندازه اخلاق و متافیزیک غیر قابل قبول است. عنوان: ولتر. او از نامدارترین فیلسوفان و نویسندگان قرن 18 و اهل فرانسه بود. در سال 1693 میلادی به دنیا آمد و در 1778 از دنیا رفت. او ثروتمند بود و هوش بسیار داشت. ولتر از هوش بی‌نظیر خود برای ثروتمند شدنش بهره برد و توانست در لاتاری که شهرداری برپا کرده بود ثروت زیادی به دست آورد. او مخالف کلیسای کاتولیک بود و از آزادی بیان، آزادی مذهب و جدایی دین از سیاست حمایت میکرد. شجاعتش در بی‌پرده نظر دادن بود. فلسفه او با 2 ویژگی روشنگری و برهانگرایی شناخته می شود. او مخالف کلیسای مسیحی بود و اعتقاد داشت که دین باید به طور کامل از سیاست جدا باشد. او معتقد بود که آزادی بیان ضروری است تا اینکه مردم جامعه بتوانند به حقیقت و عدالت نزدیک شوند. به آزادی دینی در جامعه باور داشت و می گفت انسانها باید بتوانند بدون اجبار و با اختیار و عقل دین خود را انتخاب کنند یا اینکه اصلاً بیدین باشند. عنوان: ژان ژاک روسو. او در سال 1712 در جمهوری ژنو بعدها جزئی از کشور سوئیس شد دیده به جهان گشود و در سال 1778 از دنیا رفت. او بنیانگذار جنبش روشنگری بود. می گفت انسان به طور طبیعی آزاد است و بیشتر این ناعدالتی‌های اجتماعی از طریق دین و جامعه مذهبی برای انسان ایجاد می شود. روسو را نه فقط یک فیلسوف بلکه باید سفیر آزادی هم دانست. او می گفت آزادی بدون برابری نمی تواند عمر طولانی داشته باشد. فلسفه او بر آزادی فردی و تساوی اجتماعی استوار بود. عنوان: ماکیاولی. او در سال 1469 میلادی در ایتالیا به دنیا آمد و در دوران هرج و مرج اروپا رشد و نمو نمود. او می گفت هر گونه وسیله‌ای چه شرعی و چه غیر شرعی می تواند برای به دست آوردن قدرت و مال استفاده شود. فلسفه او اخلاقی و انسانی نبود و برای به دست آوردن ثروت و قدرت هر حیله و نیرنگی از قبیل دروغ، ریا و حتی جنایت را روا می دانست. ماکیاولی به اخلاق به ویژه در امور سیاسی و کشورداری اعتقاد نداشت. او در کتاب شهریار که معروفترین و مهمترین اثر اوست میگوید سیاست جای اخلاق نیست و همچنین به حکم یا به حاکم یا پادشاه توصیه می کند اگر می خواهد همیشه در قدرت باشد باید مردم را فریب دهد و دروغ بگوید یا آنها را دستگیر و شکنجه کند. او می گفت زندگی میان 2 تضاد است و اسم این 2 تضاد را ویرتو و فورتونا گذاشته بود. ویرتو را این چنین معرفی می کرد: هر چیزی که شما را قوی نشان می دهد از خود بروز دهید. در مورد فورتونا می گفت به درد حاکم نمی خورد، چرا که به معنای بخت و اقبال است
و طرزهای زندگی حاکم باید از اون دوری کند. او میگفت حاکم باید به فکر نگه داشتن قدرتش باشد. متاسفانه باید گفت دنیای کنونی که ما در آن زندگی میکنیم با روش و افکار ماکیاولی اداره میشود. فلسفه او که در جهان از طرف حاکمان خیلی از کشورها به کار می رود برای برپایی حکومت یکسونگر و سرانجام دیکتاتوری استفاده می شود. در فلسفه او به نظرات مردم کمتر اهمیت داده می شود و به حاکم چگونگی تثبیت قدرت در جامعه را آموزش می دهد. کوشش بر این بود که به دیدگاه‌های مختلف تعدادی از فیلسوفان جهان پرداخته شود. باید یادآوری کنم که نگارنده کتاب تمام این نظرات را قبول ندارد. سعی شد که با معرفی چند فیلسوف و بیان نظریات آنها برای آشنایی شما یادآوری کنیم که بعضی از نظریات فیلسوفان در شکل گرفتن فرهنگ نوین اروپا نقش بسزایی بازی کرده است. در دوران مختلف فلسفه، علم و هنر جزئی از فرهنگ اجتماعی مردم اروپا شد و با کمک همان فرهنگ مردم تفاوت میان زندگی در جامعه دینی و جامعه بر مبنای دموکراسی را متوجه شدند و این نوع نگاه اجتماعی به فلسفه خود موتور محرکی شد تا اینکه مردم جوامع اروپایی رو به سوی دموکراسی و آزادی خواهی کنند. مردم با کمک این دیدگاه جدید که در واقع میتوان گفت فیلسوفان آغاز کننده آن بودند، توانستند در کشورهایشان دین را از سیاست کنار بزنند و در قبول و یا رد هر دینی مختار باشند و اکنون هیچ زور و اجباری برای اختیار کردن و نکردن دین در این جوامع از طرف حاکمان وجود ندارد و دیگر زیر سؤال بردن احکام و تاریخچه دین در خیلی از کشورهای اروپایی خط قرمز نیست که تا قبل از رنسانس به عنوان مرز بین انسانهای عادی جامعه و سردمداران دینی و حتی حاکمان وقت که مشروعیت خود را از کلیسا می گرفتن محسوب می شد و هر کس فقط ذره‌ای پای خود را فراتر از خط و نشان کلیسا می گذاشت با خطر مرگ مواجه می شد. مثل شرایط امروز در کشورهای اسلامی که اگر انسان به خاطر فشاری که حاکمیت و مشکلات بر مردم وارد می کند بعضی مواقع از حد بگذرد و چیزی ناخواسته به زبان بیاورد، حکومت او را به زندان می اندازد و یا گاهی با خطر اعدام مواجه می شود تا اینکه به جامعه بگوید نباید به اعتقادات و داستانهای ما بی احترامی کنید و از خط قرمزی که ما ترسیم کردیم عبور کنید. به عنوان مثال حاکمان خاورمیانه برای چیزی به نام سب النبی به معنی توحید و اهانت به پیامبر اسلام چه کارها که نکردند و چه جانها که نگرفتند. خودتان فکر کنید تا کنون چند نفر جان خود را به خاطر همین دو کلمه از دست دادند. ما مردم کشورهای خاورمیانه به شدت احتیاج به نوعی نگاه نوین در فرهنگ و سیاست کشورهایمان داریم تا اینکه از کهنه‌پرستی حاکمان رهایی پیدا کنیم. حاکمانی که دین را کنار خود یدک میکشند برای مردم با استفاده از همان قوانین خط و نشان مشخص میکنند تا با ایجاد ترس در جامعه قدرت و جایگاه خود را تثبیت کنند و بیشتر در قدرت بمانند. به امید روزی که فرهنگی بر مبنای خرد و فلسفه در تمام جوامع جهان رواج پیدا کند و رعایت شود و دموکراسی را همراه خود برای مردم جهان به ارمغان بیاورد و همچنین هیچ حکومتی خود را با دین و آیین مشخص معرفی نکند و نتواند برای مردم به واسطه همان دین خط قرمز بکشد تا اینکه قدرت خود را با استفاده از فشار بر مردم تثبیت کند. عنوان: فلسفه شرق و فیلسوفان معروف آن. اساس فلسفه شرق را باید در نوع نگاه مردم به وضعیت جغرافیایی این منطقه جستجو کرد.
از آنجا که شرق با وجود آب و هوای خوب و معتدل برای کشاورزی مناسب بود، مردم عمدتاً غذای خودشان را تولید می‌کردند. کشاورزی در شرق رونق زیادی داشت. همچنین در صورت نیاز به کالای خاص به واسطه ارتباطات زمینی و نزدیک بودن مناطق از راه خاکی برای تهیه آن مواد غذایی احتیاج به سفر طولانی نبود. این موضوع می‌تواند دلیلی برای نزدیکی فرهنگ در کشورهای شرقی باشد. رد و بدل اطلاعات اعم از فرهنگی، دینی، هنری، علمی و فلسفی میان مردم شرق به سرعت انجام میشد. با توجه به اینکه مردم برای تهیه غذا و کشاورزی و یا حتی با توجه به پهناور بودن کشورهای شرقی برای به دست آوردن زمینهای کشاورزی هم مشکل جدی نداشتند، از این رو در مواقع استراحت و فارغ شدن از کار بیشتر در فکر تزکیه نفس برای برخورد بهتر با هم نوعان خود بودند. نوع نگاه به فلسفه و زندگی در شرق به طور کامل با غرب تفاوت دارد. از آنجا که مردم مشکل غذا و آماده کردن زمین و جنگیدن با طبیعت نداشتند، فیلسوفان بیشتر وقت خود را برای دادن راهنمودهایی به آنها برای داشتن رابطه خوب با خانواده و جامعه صرف می‌کردند. به این معنا که فلسفه در شرق بیشتر انسان محور بوده است. راهنمودهای آنها در حقیقت برای مردم این بود که چگونه در جامعه فرد درستکار و مفیدی باشند. این گونه است که شرق خیلی زودتر از غرب به تمدن میرسد. اگر به کتاب تاریخ تمدن نوشته ویل دورانت نگاهی بیندازیم، متوجه میشویم که تمدن نخست در شرق صورت گرفت و حتی شاید بتوان به وجود آمدن دین را به این موضوع ربط داد که چرا که بیشتر ادیان از شرق خود را به جهان معرفی کردند. هرچند که دین و فلسفه در دو مسیر مختلف هستند، فلسفه با واقعیت و دین با احتمالات سر کار دارد. باید گفت وقتی مردمی در جامعه‌ای به تمدن رسیده‌اند، یعنی توانستند حقوق یکدیگر را به رسمیت بشناسند و راه و روش یک زندگی جمعی بدون مناقشه را پیدا و برای خود هنر، خط و روابط اجتماعی تعریف کنند. در این میان تعدادی از افراد با قصه ها و داستان های تاریخی برای به دست گرفتن قدرت منطقه رویا پردازی می کردند. آنها با استفاده از اعتقادات مردم و با اضافه کردن ایده های خود که از اطراف و یا جوامع دیگر گرفته بودند و همچنین استفاده از داستان های پیشینیان دینی را معرفی می کردند. همانطور که قبلا گفته شد، دین در روند تاریخ شکل گرفت و از قصه و داستانهایی که انسان برای آرامش خود ساخته بود استفاده زیادی برد و هیچ چیز را با منطق و عقل ثابت نکرد و همه چیزها را به خدا ارجاع داد. عنوان: فلسفه در شرق. فلسفه شرقی یا فلسفه آسیایی دارای انواع گوناگونی است. مثلا فلسفه چینی و فلسفه ژاپنی در آسیای شرقی رواج دارد، یا فلسفه هندی در آسیای جنوبی. اگر بتوان گفت فلسفه زرتشتی، در حقیقت آیین زرتشت یک دین است و مثل بقیه ادیان از مسائل تاریخی استفاده کرده است، ولی در بعضی موارد از فلسفه نیز در قوانین خود سخن گفته است، مثل دیدگاه آنها نسبت به 4 ماده اصلی آتش، آب، باد و خاک که ایده فلسفی است. بعضی از افراد با ترکیب ایده های مختلف از احکام مذهبی و فلسفه یونانی مکتب جدیدی را با عنوان فلسفه الهی به وجود آوردند و آن را جزء فلسفه قرار دادند که این موضوع را در بخش عرفان توضیح دادیم. بارها در مطالب قبلی یادآور شدیم که فلسفه از عقل و تفکر کمک می‌گیرد، ولی دین از مشیت و خدا سود می‌برد.
یادآوری می‌کنیم که دیدگاه فلسفه شرقی در به وجود آمدن عرفان در همه دنیا تاثیرگذار بوده و در دنبال آن همین ایده ها روی به وجود آمدن عرفان اسلامی تأثیر بسیار زیادی داشته است. معروفترین فیلسوفان شرق، فیلسوفان زیادی در شرق وجود داشتند که با آوردن نام چند نفر از آنها بسنده می‌کنیم و با توضیح پاره‌ای از اندیشه‌های معروفترین آنها کلیت فلسفه شرق را توضیح خواهیم داد. فیلسوفان چینی: وانگ آنشی، سون تزو، هان فیزی. فیلسوفان ژاپنی: فوجیتا توکو، دوگن، یامازاکی آنسای. فیلسوفان هندی: اوشو، راما، معین الدین چشتی. فیلسوفان ایرانی: جاماسب، مانی، برزویه، بزرگمهر. باید گفت تعداد فیلسوفان شرقی بسیار زیاد است. در این بخش معروفترین آنها را معرفی خواهیم کرد که بیشترین پیروان را دارند و فلسفه آنها جزو بزرگترین آیین‌های جهان است. اساس فلسفه شرق همانطور که گفتیم انسان محور است و دلایل آن را در بخش قبل توضیح دادیم. تائو: باید از لاوتسه پایه‌گذار مکتب تائو یاد کرد. او حدوداً در قرن ششم پیش از میلاد مسیح در چین میزیسته است. به پیروان فلسفه او تائوئیسم یا دائوئیسم میگویند. تائو به عنوان مسیر و روشی از رفتار همراه با فضیلت تعریف می شود. اگر از پیروان این مطلب فلسفی باشید به زندگی هماهنگ خواهید رسید. تائوئیسم ها معتقد هستند که انسان و حیوان باید در تعادل با تائو زندگی کنند. آنها به زندگی جاودانه پس از مرگ اعتقاد دارند و میگویند جایی وجود دارد که روح و جسم پس از مرگ در آنجا تا ابد به سر خواهد برد. فلسفه تائو دارای یک نماد است که گویا بیش از 2500 سال قدمت دارد. حتما هر کس روی زمین آن را دست کم یک بار دیده است. این نماد از یک دایره تشکیل شده که داخل دایره به طور مساوی به دو قسمت تقسیم شده است. یک طرف آن سیاه و طرف دیگر آن سفید است. این نشان نماد یگانگی جهان است. آنها معتقدند که جهان از دو بعدی بودن همه پدیده ها حکایت دارد، مثل مرد و زن، زندگی و مرگ، شب و روز، سرد و گرم، خواب و بیداری، ضعیف و قوی، تاریک و روشن و غیره. این حالات جلوه های متضاد یک اصل هستند و نباید مستقل در نظر گرفته شوند. فلسفه تائو میگوید دوگانگی در ظاهر با هم تضاد دارند ولی در حقیقت یکی و مکمل یکدیگر هستند. اگر چیزی این حالت دوگانه را نداشته باشد ما نمیتوانیم بین آنها تفاوت قائل بشویم. مثلا اگر بدی نباشد خوبی را نخواهیم فهمید و یا اگر تاریکی نباشد قدر روشنایی را نخواهیم دانست. فلسفه آنها میگوید همه پدیده ها در جهان هستی به هم متصل هستند و هیچ چیز به تنهایی معنا ندارد. هدف اصلی فلسفه تائو حفظ سرزندگی بدون اصطکاک و درگیری در زندگی است. آنها معتقدند اگر انسان راه زندگی خود را پیدا کند میتواند آزاد و رها مثل پرنده‌ای در آسمان سوار بر باد به زندگی خود ادامه دهد. تائوئیسم ها روشی دارند که با استفاده از آن میتوانند به ذهن خود استراحت دهند و انسان در این مسیر این توانمندی را پیدا می کند که به ذهن خود فرمان دهد تا برای مدتی آرام باشد و استراحت کند. آنها میگویند بین ذهن و جسم ارتباط وجود دارد. تمرین کننده باید یاد بگیرد ذهن خود را کنترل کند. فلسفه تائو میتواند راهی به سوی هماهنگی با طبیعت و وجود انسان باشد. کنفوسیوس: او فیلسوفی چینی بود که در سال 551 پیش از میلاد مسیح به دنیا آمد و در سال 479 زندگی را به درود گفت. کنفوسیوس را سقراط چینی نیز میگویند.
نام اصلی او کنگ چیو به معنی تپه و لقب کنفوسیوس به معنای استاد بزرگ کنگ است. بعدها که او به مرحله معلمی و استادی میرسد این لقب به وی داده می شود. آموزه های کنفوسیوس کاملا اجتماعی بوده و اصلا به مسائل مذهبی نپرداخته است. همچنین او هرگز ادعا نکرد از طرف خدا پیامی آورده و یا با عالم غیب در ارتباط است. او هیچ وقت نگفت که سخنانش حقیقت محض است و هیچ کس را به پذیرش نظریاتش وادار نکرد. متاسفانه باید گفت او نوشته ای از خودش به جای نگذاشته است. هر چیز که به دست نسل‌های بعدی تاکنون رسیده از یادداشت‌های شاگردان وی بوده که گفته‌هایش را مکتوب کرده بودند. باید گفت یکی از کارهای عمده کنفوسیوس این بود که پندها و نظریات فرزانگان کهن را جمع آوری کرد و بر مبنای میراث گذشتگان یک نظام جامع فلسفی بنا نهاد. کنفوسیوس معتقد بود یک حکومت نیک باید 3 هدف را دنبال کند. 1. حکومت باید کاری کند مواد غذایی به فراوانی برای مصرف عموم فراهم شود. 2. افراد سپاه باید منظم و درستکار باشند. 3. حکومت باید طوری عمل کند که اعتماد مردم نسبت به آن کامل باشد و شک و شبهه‌ای برای مردم پیش نیاید. فلسفه کنفوسیوس کاملا انسان محور است. وی معتقد بود که انسانها ذاتی و فطری دارای سرشت پاک هستند ولی می توانند در معرض فساد و انحراف قرار بگیرند، چرا که جوهر وجودی انسان ریشه در تاریخ دارد و به دلیل همین تاریخ است که مشخص کننده اصل و بدن انسان است. منظور از اصل انسان دارای سرشت پاک و بدل به معنای برعکس آن است. اما او از تاریخ به عنوان معیار ارزش‌های انسانی حرف زد. باید در هر دوره تاریخی ارزش جوامع را بررسی کرد. مثلا یک زمان کشتن انسان‌ها جزو نکوهی‌ترین کارهاست. در یک دوره از تاریخ بنابر نوع ایدئولوژی و یا دین غالب در جامعه کشتن انسان‌ها را ارزش جلوه می‌دهند و با افتخار از کشتن انسان یاد می‌کنند. برای پرهیز از این گونه اشتباهات باید تاریخ را خوب شناخت تا اینکه عوامل زشتی و پلیدی را از عوامل پاکی و درستکاری بتوان تمیز داد. هرچند برای معرفی فساد و درستی مردم به یک گونه فکر نمی کنند، ولی با این وجود باید به تاریخ باور آورد. این تاریخ است که مسائل را مشخص می کند. کنفوسیوس به شاگردان خود می گوید ای انسان، چون تو در باب زندگی هیچ نمیدانی چگونه می توانی در مورد مرگ چیزی بدانی؟ او می گفت انسان فقط با تزکیه نفس می تواند به کمال برسد. به تجدید حیات انسان وحی و الهام اعتقاد نداشت و در مورد آنها نظری هم نمیداد. او حتی صوفی مسلک و فردگرا هم نبود. اندیشه های کنفوسیوس دینی و مذهبی نبود و بیشتر به فلسفه اخلاق، فرهنگ و کشورداری مربوط می شد. دیدگاه او در مورد اخلاق این بود که می گفت هر کس باید سر جای خود قرار بگیرد تا اینکه قوانین در جامعه درست کار کنند. او می گفت شاه باید شاه و وزیر باید وزیر باشد. نظر او در مورد قوانین خانواده این بود که باید پدر در خانواده جای خود را داشته باشد و فرزند نیز جای خیش را بداند. هر فردی باید با آموزش صحیح نقش خود را در جامعه بداند و درست عمل کند تا اینکه شرایط نابسامان نشود. به عبارت دیگر در یک کنسرت هر کس باید درست و به موقع بنوازد تا اینکه صدای موسیقی با آوای خوش شنیده شود، وگرنه آنچه از نواختن ناهماهنگ شنیده می شود نه تنها باعث لذت نشده بلکه سردرد ایجاد می کند. این قاعده می تواند در جامعه هم اتفاق بیفتد و جامعه به هرج و مرج کشیده شود.
کنفوسیوس برای انسان کامل 5 خصلت در نظر گرفته است. 1. عزت در نفس. 2. بزرگواری در رحمت. 3. خلوص در نیت. 4. شوق در عمل. 5. نیکی در رفتار. او همچنین برای رسیدن به شرافت انسانی روشی تبیین کرد که دارای 3 قانون است. 1. محبت که هیچ وقت مرا آزرده نساخت. 2. حکمت، هیچگاه برایم تردید به وجود نیاورد. 3. شجاعت، هرگز بیم و ترس در دلم ایجاد نکرد. در کل هدف آموزش‌های کنفوسیوس به مردم جامعه تربیت انسان‌های شریف و متعهد نسبت به هم نوع خود و همچنین محیط اطراف بود. بودا سیددارتا گوتاما تا 29 سالگی در ناز و نعمت فراوان بزرگ شده بود. او روزی برای گردش به بیرون از قصر محل زندگیش می رود و با دیدن مردی بیمار، آدمی پیر و کسی که در حال مرگ بود حیرت می کند. او چند روز بعد دوباره به بیرون از کاخ می رود. زاهدی می بیند که برای رنج گسترده انسان در پی حیات معنوی بود. گوتاما با الهام از آن زاهد قصر و زندگی مرفه را ترک و در پی راه سعادت انسان تلاش خود را آغاز می کند. او در پی بیرون زدن از کاخ رنجها و سختیها را تحمل می کند. در نهایت در پی سالها تنهایی و ریاضت کشیدن به نتیجه رسید و گفت هستی رنج است، بیماری رنج است، غم و اندوه رنج است، دلبستن رنجاور است، پیری رنج است، گرسنگی رنج است و چگونگی گسست از این رنجها فقط یک راه دارد: تلاش برای رسیدن به نیروانا. نیروانا حقیقت سوم از 4 حقیقت شریف در فلسفه بودایی است. بودا گفت آدمی بیمار است و 4 مرحله برای رهایی از بیماری انسان پیشنهاد کرد. 1. رنج. هیچ موجود زنده‌ای نمیتواند از آن رهایی پیدا کند، مثل زایش، بیماری و مرگ. 2. علت و باعث این بیماری دلبستگی است. 3. گسستن از رنجها را بیداری و رسیدن به نیروانا میگوید. 4. راه توقف رنج، درستکاری در همه موارد زندگی مثل گفتار درست، کردار درست، اندیشه درست و غیره است. نیروانا یعنی چرخه برگشت به زندگی دوباره را باید خود انسان متوقف کند تا اینکه از این رنجها رهایی پیدا کند. او با دریافت این موضوع و دادن راه حل برای آن لقب بودا یعنی آگاه شده گرفت. فلسفه بودا هم انسان محور است. او در فلسفهش به موضوعاتی مانند پدیدارشناسی، اخلاق، هستی شناسی، منطق و همچنین فلسفه زمان پرداخته است. در آیین بودایی نیروانا یکی از مهمترین مراحل مرگ و زندگی آدمی است. اگر انسانی بخواهد به آن دست پیدا کند و از چرخه حیات و مرگ رهایی یابد، مستلزم تلاش و کوشش فراوان است. آنها معتقدند که آدمی موقعی میتواند به نیروانا دست پیدا کند که از 3 آتش و یا 3 سم درون خود رهایی پیدا کند. 3 مرحله قبل از نیروانا عبارتند از 1. حرص و آز، 2. انزجار، 3. جهل، 4. این مرحله رسیدن به نیروانا و منظور همان تولد دوباره است. بودا پرهیز از 5 رفتار غیر اخلاقی را در آیین خود مطرح می کند. پرهیز از کشتار، دزدی، شهوترانی، دروغ و میخوارگی. سون سو اهل چین و فلسفه او واقع‌گرایی است. او میگوید صداقت در فلسفه اولویت ندارد. استراتژی او در نوشتن هنر جنگ بود. میگفت استفاده از نیروی نظامی بهترین روش برای رسیدن به پیروزی و صلحی پایدار است و برای پیروزی در جنگ باید نیروی نظامی برنامه‌ریزی دقیقی داشته باشد. شینتو این کلمه از لغت چینی شن تائو
به معنای راه خدایان گرفته شده است. اما شینتو یک آیین باستانی ژاپنی است. این آیین ترکیبی از فلسفه های تائو، کنفوسیوس و بیشتر بودایی است. در پاسخ به این پرسش که چرا آنها فلسفه های مختلف را با آیین خود ترکیب کردند، باید گفت چون مردم ژاپن متوجه می شوند آیین آنها کامل نیست و باید با کمک آیین‌های دیگر قوانین آن را کامل کنند. همچنین باید خاطر نشان کرد که پیروان آیین شینتو به بهشت و دوزخ اعتقادی ندارند و میگویند بهشت و دوزخ در وجود انسان است. پیروان فلسفه یا آیین شینتو 2 کتاب به نامهای کوجیکی و نیهونگی دارند که به ترتیب در سالهای 712 و 720 میلادی نوشته شدند. این 2 کتاب شامل راهنمودهایی برای پیروان شینتو است. 1. سازش نیکوست و پرهیز از ستیز مایه سرافرازی. 2. کسی که به طور مطلق بد باشد کمیاب است. 3. خوبی دیگران را مپوشان، اگر بدی دیدی آن را اصلاح کن. 4. کمتر کسی با فرزانگی به دنیا می آید. فرزانگی حاصل اندیشه درست است. 5. هر کاری را از کوچک و بزرگ به صاحب فن بسپار تا به خوبی انجام شود. 6. در امور مهم تصمیم باید از شورا باشد، نه از یک نفر. 7. وقتی در دل کینه داری به زبان مهر نورز. 8. تنها به فکر خود نباش. شینتو آیینی در ژاپن بود که در قرن 8 میلادی کاملا رواج یافت و به طور قطعی نمیتوان گفت که شینتو فقط یک آیین یا دیدگاهی فلسفی است. بیشتر از فلسفه بودا بهره برد و در قرن 18 میلادی سراغ فلسفه غرب هم رفته است. این مطالب چکیده‌ای از دیدگاه‌های فلسفی چند فیلسوف بزرگ شرق راجع به انسان، اخلاق و جامعه بود، اما در دیدگاه فلسفه غرب طور دیگر به مسائل جوامع پرداخته شده است. هر 2 نوع دیدگاه در زندگی انسان‌ها بسیار تاثیرگذار بوده است. انسان‌ها باید بتوانند برای به دست آوردن حق و حقوق خود مبارزه کنند. برای این روش می توانیم از فلسفه غرب بهره ببریم و از راهنمودهای آنها برای مبارزه درست و اصولی و ایجاد حقوق انسانی در یک چارچوب قانونی بهره‌مند شویم. و اگر بخواهیم فردی مفید و با اخلاق در زندگی اجتماعی باشیم، باید به فلسفه شرق رجوع کنیم و یا دستورالعمل‌های فیلسوفان آن آشنا شویم. تفاوت‌ها در فلسفه شرق و غرب. میان فلسفه شرق و غرب تفاوت اساسی وجود دارد که تا حدودی به آن می‌پردازیم. یک فیلسوف غربی که خود را نسبت به جهان مسئول می‌داند، سعی می‌کند با نظریاتش به فکر تغییر در جهت سود و منافع مردم باشد و خود نیز از زندگی در آن محیط احساس رضایت کند. یعنی به فکر تغییر در قوانین جامعه است، در صورتی که فیلسوف شرقی به فکر تغییر درون خود و هماهنگی در روابط مردم جامعه است. فیلسوفان غربی برای به وجود آوردن عدالت اجتماعی و از بین بردن نادرستی ها مبارزه می کنند و محل را ترک نمی کنند، ولی فیلسوفان شرق شهر و دیار خود را ترک کرده و در جنگل و کوه در سکوت و تنهایی سر می کنند تا اینکه برای مشکل راه حلی بیابند. فیلسوفان غربی اگر از وضعیت موجود ناراضی باشند، برای تغییر آن فکر و تلاش می کنند. فلسفه غرب به صورت نوشتاری اولین بار در یونان باستان پدید آمد، ولی فلسفه شرق آنطور که تاکنون مشخص شده است از چین و هندوستان سرچشمه می گیرد. اکنون به دلایل تفاوت این 2 نوع نگرش فلسفی می پردازیم و بررسی می کنیم که چرا شرق و غرب 2 دیدگاه کاملا متفاوت در فلسفه داشتند. اگر دقت کنیم، مردم در غرب و همان یونان باستان مجبور بودند برای تجارت
و وارد کردن مواد مورد نیازشان از کشتی و قایق استفاده کنند. آنها برای تهیه و به دست آوردن کالاهای مورد مصرف از یونان به طرف مصر بین النهرین و دریای سرخ به وسیله کشتیهای خود در رفت آمد بودند و کالاها از مناطق مختلف وارد یونان میشد. به همین دلیل مردم غرب برای رفع نیازشان باید با عوامل طبیعی و غیر طبیعی مثل طوفان، باد، باران و برف در آن زمان مبارزه می‌کردند تا اینکه بتوانند بر مشکلات غلبه کنند. این چالش‌ها و سختی‌های راه برای به دست آوردن غذا و مایحتاج به خصوص در زمستان‌های سرد در میان یونانیان قدیم، اروپای فعلی، فرهنگی به وجود آورد تا به کمک آن به مقصد دلخواه برسند. از این رو این فرهنگ مبارزاتی در فلسفه آنها جایگاه ویژه‌ای پیدا کرد. تالس یک تاجر و اولین فیلسوفی بود که گفت همه چیز از آب است. ولی در شرق، به خصوص تمدن‌های هندی و چینی که فلسفه شرق از آنجا آغاز شده است، همانطور که قبلا گفته شد به دلیل اینکه مردم بیشتر کنار رودخانه‌ها و دشت‌ها زندگی می‌کردند و از نظر کشاورزی خودکفا بودند و تمام مایحتاج غذایی خود را تهیه می‌کردند، در نتیجه کمتر با تجارت سر و کار داشتند. اما در جهان امروز که شرق و غرب در هم تنیده شده است، هنوز فلسفه در این دو منطقه جدا از هم است. فلسفه غرب بیشتر ماتریالیستی یعنی مادیگراست. آنها معتقدند که با علم و فناوری می شود محیط زیست را تغییر داد تا اینکه زندگی برای انسانهای جهان همراه با آرامش و آسایش باشد. در صورتی که فلسفه شرق دنبال تغییر جهان بیرون نیست و میگوید باید درون را تغییر داد. آنها همچنین به دنبال راحتی جسمانی نیستند و میگویند باید بیشتر برای همراهی با طبیعت تلاش کرد و به تغییر درونی اعتقاد دارند. درود بر شما. کتاب مقایسه عرفان اسلامی و فلسفه شرق و غرب، نوشته علیرضا غلامی، فایل صوتی شماره 7، گویش عیسی. audiobook.com سخن آخر. مهمترین پرسشی که سعی شد به آن بپردازیم این بود که فرهنگ حاکم بر جوامع ما مردم خاورمیانه چقدر در به وجود آمدن حکومت‌های توتالیتر یا یکسونگر و دادن مشروعیت به آنها سهیم است. آیا میتوان علت را فقط در فرهنگ جوامع جستجو کرد؟ در شرایط فعلی که ما مردم ایران گرفتار آن شده ایم، اگر یک بازنگری در عادات و رفتارهایی که به قدمت تاریخ در فرهنگ ما جا پیدا کردند بکنیم، به روشنی در میابیم که قوانین و شیوه حکمرانی در کشور ما با دنیای مدرن کنونی اصلاً همخوانی و سازگاری ندارد و باعث عقب ماندگی ما نسبت به بقیه فرهنگ‌های جهان شده است. حکومت‌ها می‌توانند تأثیر زیادی در فرهنگ اجتماعی داشته باشند و یادتان نرود که هر رژیمی به ویژه در منطقه خاورمیانه بنابر سلیقه خود فرهنگی را رواج می‌دهد که برگرفته از دیدگاه حاکمان است و برای ماندگاری و تأثیرگذاریش تلاش بسیار می‌کند. البته پیروزی این جریان بستگی به پذیرش آن فرهنگ از طرف مردم دارد. اگر مردم فرهنگی را پس بزنند، هیچ نظام و حکومتی نمیتواند آن را به راحتی و به اجبار به عنوان فرهنگ جامعه معرفی کند. ولی همیشه حکومت‌های یکسونگر با استفاده از ترس و وحشت یا داستانسازی و دروغ و در بعضی مواقع با رشوه و وعده‌های خیالی تلاش می‌کنند فرهنگ خود را بر مردم غالب کنند. مانند پدیده‌ای به نام حجاب. اول از خرافه و داستان برای جا انداختن آن بهره می‌برند، ولی وقتی حیله‌های حکومت آشکار شد،
مردم به فکر مقابله با فرهنگ دروغین دولت اسلامی افتادند و باید گفت در نهایت خواست مردم در این تقابل پیروز خواهد شد. متاسفانه هنوز در کشور جنایتی به نام قتل‌های ناموسی داریم و باز متاسفانه این قتل‌ها فقط در ارتباط با زنان و یا دختران رخ می‌دهد و همین خود به خود زنان را به عنوان انسان‌های درجه دوم جامعه معرفی می‌کند که خواست نظام حاکم بر ایران نیز همین است و چنین فرهنگی را در جامعه ترویج و تبلیغ می‌کند. وجود چنین مسائلی در فرهنگ می‌تواند مردم یک جامعه را بسیار عقب افتاده و نادان جلوه دهد و نظام واپسگرای دینی که مروج چنین فرهنگی است خود را محق‌ترین حاکم و پاسدار ارزش‌های فرهنگی چنین جامعه‌ای می‌داند. آنها در دیدگاه جهانیان خواست مردم برای تغییر اساسی را به حاشیه می‌کشانند و اصل موضوع را تقابل با نظام است بسیار کم فروغ جلوه می‌دهند. همچنین این قتل‌ها می‌تواند باعث تفرقه میان مردم جامعه شود و خود به نوعی درماندگی نظامی یکسونگر تأثیر گذارد. زیرا چنین حکومت‌هایی به دنبال تفرقه میان مردم هستند و اتحاد بزرگترین دشمن آنهاست. با کمی دقت در میابیم تمام مواردی که میتوانند به نوعی میان مردم یک جامعه تفرقه به وجود آورند از سمت نظام‌های یکسونگر حمایت میشوند و آن را به عنوان فرهنگ جامعه توجیه میکنند و آن مسائل جرم‌انگاری نمیشوند چرا که نظام از آن رفتار سود میبرد. نظامی با معیارهای دینی مثل جمهوری اسلامی هرچه در آیین خود باشد به عنوان فرهنگ رواج میدهد و هر آنچه باعث آزادی و دموکراسی و همترازی با جوامع مدرن جهان باشد به دلیل وجود فرهنگ واپسگرای خود به عنوان تابو در جامعه معرفی می کند و با ایده های نوین که ممکن است به عنوان فرهنگ در میان مردم جا باز کند به مقابله می پردازد. حکومتی همچون نظام حاکم بر ایران نمی خواهد جریان مثل فلسفه که کارش با عقل و پرسش است در کشور و میان مردم رواج پیدا کند، ولی از عرفان اسلامی کاملا حمایت می کند به شرط آنکه مقابل ارزش‌های اسلامی نظام نباشد. به طور خلاصه می توان گفت سران هر حکومتی بر مبنای افکار و ایدئولوژی خود فرهنگ مورد نظر را در اجتماع ترویج می کنند. اما ما مردم باید چه کار کنیم؟ یکی از اصلی ترین دلایلی که حکومتی موفق می شود ایده های خود را بر مردم مسلط کند به یقین پذیرفتن آن نظرات توسط مردم است. پس باید دلیل وجود فرهنگ کنونی در جامعه را از خودمان بدانیم و از خود بپرسیم که تا چه اندازه این فرهنگ که مثل سدی قوی جلوی پیشرفت و حتی کمترین میزان از دموکراسی را در کشور گرفته در ما اثر گذاشته و با آن همراهی کرده ایم. با بررسی رفتارمان در زندگی و جامعه می توانیم بفهمیم چقدر از فرهنگ این نظام عقب مانده در ما رسوخ کرده است. مثلا چقدر حق آزادی دیگران برایمان مهم است و آیا می توانیم به زنانمان جایگاه مساوی با مردان بدهیم؟ آیا وضعیت اقتصادی افراد مبنای احترام ما به آنهاست؟ هر مجرمی را با معیار دینی قضاوت نمی کنیم؟ از خود بپرسیم که آیا کشتن را به عنوان یک مجازات حق می دانیم و شکنجه را می پذیریم؟ قوانین دینی را بیشتر مهم می دانیم یا به حق انسانیت بیشتر معتقد هستیم؟ باید انگشت را به طرف خودمان بگیریم و از خود سوال کنیم آیا دیدگاه‌های ما همراه با خواسته‌های حکومت بوده است و یا اینکه برای به دست آوردن آزادی و دموکراسی در فرهنگمان انرژی گذاشته ایم؟ باید بگوییم هرچند ما ایرانیان در تاریخ حرف زیادی برای گفتن داریم ولی تاکنون در دموکراسی و فلسفه چیز زیادی برای ارائه نداشته ایم. وگرنه در جهانی با اندیشه‌های مدرن و آزاد کنونی حاکمان تمامیت خواه ایران احساس نمی کردند
که بتوانند دست روی چنین کشوری بگذارند و افراد نظام برای منافع خود از هر حیله استفاده کنند، چرا که آنها رگ خواب این ملت را خوب می‌دانند برای ایجاد رعب و وحشت باید چه کار کنند. مثلا در اوایل انقلاب 57 مأموران رژیم جدید با پریدن در خانه‌هایی که از آنجا صدای موسیقی می‌آمد و با دستگیری اهالی آن خانه فشار بر مردم را آغاز کردند. با سنگسار، اعدام در ملأ عام، آن هم با وجود تعداد زیادی تماشاچی، شلاق زدن مردم در خیابانها و غیره، می‌خواستند وحشت را نسبت به قوانین واپسگرایانه خود بیشتر کنند. به لحاظ فرهنگی آن زمان که این نظام با وحشیگری و نمایش وحشت در کوچه و خیابان قدرت خود را تثبیت می‌کرد، ما مردم هنوز به این باور نرسیده بودیم که با قاطعیت به مشکلات درون خودمان بپردازیم و اگر هم کسی یا کسانی از اشتباهات فرهنگی ما حرفی به میان می‌آوردند، با پرخاش و تندی آنها را به سکوت و عقب نشینی وادار می‌کردیم و حاکمان هم از این موضوع به خوبی استفاده می‌کردند و برای ایجاد هرج و مرج به این مسائل دامن می‌زدند. کمی بعد از سال 57 وقتی ملاها توانستند قدرت را در ایران به دست بگیرند، به علت ترویج خرافه‌های مذهبی در این کشور اتفاق عجیبی افتاد که دنیا را شک فرا گرفت. جریان از این قرار بود مادری با اعتقاد به دین ملاها و غوطه‌ور شدن در افکار پوسیده و سودجویانه آنها مثل یک انسان مسخ شده، با تصور اینکه با این کار جایی در بهشت برای خود دست و پا می کند و در زندگی کثیفش باعث افتخار می شود، فرزندش را که مخالف سیاستهای ضد انسانی رژیم بود و در مقابل آن ایستاده بود به دست جلاد می سپارد. متاسفانه این مسئله بنابر وضعیت فرهنگی آن زمان در ایران اتفاق افتاد و رژیم آن پسر را به جوخه اعدام سپرد و مادر به این کهنه پرستی بی اساس افتخار هم کرد. این فرهنگی بود که رژیم بلافاصله بعد از تصاحب قدرت میان مردم به عنوان فرهنگ مذهبی رواج داد. با مسخره کردن بقیه زبانها و لهجه‌ها و حتی لباس پوشیدن یکدیگر تا اینکه تفرقه میان ملت عمیق و باعث شود که هیچ وقت در بین مردم که متشکل از تیره‌های مختلف مردمی با گویش‌ها و فرهنگ‌های مختلف هستند علیه سیاست‌های اشتباه حاکم اتحادی شکل نگیرد. به همین خاطر با تفرقه انداختن و آگاهی سردمداران نظام از اندیشه‌های جامعه، حاکمان به راحتی ارزش‌های خودشان را به عنوان ارزش مردمی در بین جامعه رواج می‌دهند و به عنوان فرهنگ عامه در برابر دنیا در بوق و کرنا می‌کنند. این در حالی است که ما مردم از فرهنگ بومی حرف می‌زنیم و بر اشتباهات فرهنگی جامعه خودمان پافشاری می‌کنیم. این گونه رفتارها که رژیم به طور مستقیم در ایجاد و شکل‌گیریش نقش داشت، در جامعه ایران بعد از سال 57 به صورت فرهنگ درآمد و رژیم سراسر جهل از این تفکرات میان مردم لذت می‌برد و به اختلافات دامن می‌زد. چرا بحث را به اینجا کشاندیم؟ چون اساس جامعه ما بر مبنای مسائل مذهبی و فرهنگ دینی بنا شده است. اگر میگویند فرهنگ دینی، این حرف نمیتواند درست باشد، چون وقتی دین موفق باشد با حیله و نیرنگ و دروغگویی قدرت را تصاحب کند، فرهنگی درون خود ندارد که به درد جامعه بخورد و آنچه در فرهنگ عمومی آن منطقه وجود دارد غربال میکند و پاره از آن را که میتواند برای حاکمیت مشکل ساز باشد کنار میگذارد. پس فرهنگ دینی ساخته و پرداخته همان عادات و رفتارهایی است که قبل از اینکه دین بر جامعه تسلط پیدا کند وجود داشته است و مردم جامعه با آن رفتارها خو گرفتند. قسمتی از رفتارها که برای وجود دین مشکل داشت کنار گذاشته شد و عاداتی که با دین و مذهب مشکلی نداشت و به نوعی
برای تسلط دین کمک کننده بود ترویج داده شد. برای این است که همان عادات و رفتارهای موجود در یک جامعه را که قبل از دین مرسوم بوده فرهنگ دینی میگویند. بارها گفتیم که دین از تاریخ سود بسیار برد و از هرچه در داستانها و رفتارهای جوامع بشری از قدیم وجود داشت به نفع خود برای تثبیت حاکمیتش استفاده کرد. آنها به دروغ میگویند قبل از دین چیزی به نام فرهنگ در منطقه نبود و این دین است که فرهنگ را آورد. مثلا همواره آخوندهای ایران میگفتند در ایران قبل از اسلام چیزی نبود و اسلام همه چیز را با خود آورد، که بیشتر خنده‌دار است تا اینکه واقعیت باشد. حالا که برای مردم ایران و جهان مشخص شده که امپراتوری ایران چه نقشی در تاریخ بازی می‌کرده و این اسلام بود که هیچ فرهنگ و خط یا چیزی به نام قانون اجتماعی نداشته و همه را از امپراتوری یونان و ایران عاریه گرفته است، آخوندهای حاکم موقع نیاز از ایران و فرهنگش حرف میزنند. وقتی نیازشان از طریق مردم برطرف می شود دوباره به جای اول خود بر می گردند. همانطور که قبلا بیان شد، مذهب و دین نمی تواند با عقل و اندیشه چیزی را بنیاد کرده باشد و هرچه دارد از داستانهای تاریخی است که بیشتر آنها هم واقعی نیستند. اما نقش مردم، ما باید در هر دوره‌ای برای همسویی با جهان مدرن تلاش کنیم و برای تغییر در فرهنگ و ایجاد فضا برای مسائل روز و نوسازی اندیشه جامعه از عقل، استدلال و منطق بهره ببریم، نه اینکه از داستانهای تاریخی و قهرمانسازی‌های دینی و اسطوره‌هایی برای تعریف فرهنگ استفاده کنیم. باید اتفاقات گذشته بررسی شود، از آموزه‌های تاریخی برای درست عمل کردن در زمان حال سود ببرد. باید اشتباهاتی که در فرهنگ وجود دارد و با دنیای کنونی همخوانی ندارد کنار گذاشته شود، چرا که جوامع بنابر خصلت وجودی رو به تکامل هستند. اندیشه‌های جدید در هر دوره‌ای شکوفا می‌شوند و با هر نوآوری یافته قدیمی کنار می‌رود. به همین خاطر است که چرخ تکامل و نوآوری همواره رو به جلو حرکت می‌کند. این قانون جهان است و جامعه‌ای نمی‌تواند در جا بزند و یا به عقب برود. آنچه در مورد فلسفه الهیات می‌گویند دروغ است و این جریان فکری نمی‌تواند فلسفه باشد، بلکه فقط یک باور است. مشکل ما مردم از همین باورهای غلط سرچشمه می‌گیرد. تاکنون هیچ کس نتوانسته با منطق یا علم وجود خدا را برای مردم جهان به اثبات برساند یا رد کند. صوفیان هم میگویند که برای رسیدن به خدا به قلبت رجوع کن. چیزی را در جامعه رواج دادند که پرسش در مورد آن محدودیت دارد و نمیتوان هر سؤالی را مطرح کرد، چون در نهایت به مشیت و خواست او خواهیم رسید و پرسیدن متوقف می شود و با گفتن کلمه گنگ آدم را به جایی حواله می دهند که راهی به جز سکوت کردن نمی ماند. عرفان، آن هم از نوع اسلامی، بیشتر مانند سرگرمی و حاصل کهنه پرستی است و آنطور که در کتابهایشان آمده، عارفان هم فقط در فکر رفتن به بهشت خیالی و معامله با کلیددار بهشت هستند. به همین دلیل آنها اعتقاد دارند باید روز و شب را به عبادت و ریاضت بگذرانند تا اینکه شانس رفتن به بهشت را بالا ببرند. از عرفان اسلامی هم اندیشه و راهنمودی که به درد مشکلات مردم بخورد در نمی آید. پس خیلی ساده می توان گفت از دین و مذهب و در ادامه راه آنها عرفان هیچ گونه راهنمود واقعی برای دنیای کنونی به دست نمی آید و راهنمایی آنها بیشتر برای جهان بعد از مرگ است که هیچ کس از آن خبر ندارد. هر آنچه در این زمینه گفته شده از سخنان دین بوده که آن هم از داستانهای قدیمی وام گرفته شده و کمی هم بنا به سلیقه منطقی بزک شده تا شنونده آرزوی رفتن به آنجا را داشته باشد که این هم از ترفندهای دین برای فریب مردم است. در بحث ما اصلا مشکل این نیست که فیلسوفان خداباور بوده اند یا نه.
می‌دانیم در طول تاریخ فیلسوفان خداباوری وجود داشتند که سخنان آنها برای مردم بسیار راهگشا بوده است و همینطور برعکس. مسئله این است که راهنمودهای فلاسفه برای انسانها در جهان کنونی بیشتر مؤثر است. آیا باید ما مردم خاورمیانه به عارفان اسلامی گوش دهیم و زندگی را به فکر آخرت بگذرانیم؟ فلسفه سعی بر آسان کردن و حتی پذیرش مرگ برای انسانها کرده و کوشش می‌کند شادی را با کمک راهنمودهایی از دیدگاه فلسفی در زندگی به وجود آورد. همانطور که می‌دانید فلسفه در ایجاد دموکراسی برای مردم اروپا نقش ویژه‌ای داشته است. ولی ما مردم در جوامع دینی شرق به ویژه در دنیای امروز از محبت دموکراسی محروم مانده‌ایم، چرا که بنابر ادعای دین قوانین الهی غیر قابل تغییر هستند. رفتار و منشی که با ارزش‌های دینی همخوانی نداشته باشد حفظ می‌شود و آنچه از فرهنگ جامعه به درد دین نخورد مورد تمسخر قرار می‌گیرد تا اینکه مردم کمتر از آن یاد کنند و به دست فراموشی سپرده شود. در نظر بگیرید همه چیز در جهان رو به تکامل دارد به جز قوانین دین. پس به یقین دین نمیتواند از دموکراسی حرفی بزند، چرا که با اصول بنیادی آن در تناقض است. اگر مردم جامعه با تکامل رو به جلو بروند، خیلی طول نمی کشد که بازار دین و به دنبال آن درآمد گروه زیادی از دکانداران آن از دست برود و در نتیجه نهاد روحانیت از هر حیله و دروغی برای پایداری دین و رواج خرافات استفاده می کند. ما مردم خاورمیانه باید از هر آنچه جوامع ما را به عقب رانده دوری کنیم و نگاهی دقیق و موشکافانه به پدیده ها داشته باشیم. نباید ترس از دین و مذهب و حرف و حدیث صوفیان و عارفان مبنا قرار گیرد، چرا که این دو گروه سعی دارند خرافه پرستی را در جامعه نهادینه و از این طریق بقای خود را حفظ کنند و از قبل آن به نوایی برسند. برای تغییری اساسی و پایدار باید از خرافات و باورهایی که خود را مثل بختک روی جامعه انداخته و به عنوان ارزش مطرح شده رهایی پیدا کنیم و دستیابی به این مهم مستلزم مطالعه دقیق مشکلات در فرهنگ جامعه و یافتن راه حل اصولی و منطقی و حتی ایجاد روشی استدلالی برای کنار گذاشتن و مقابله با آنهاست. باید خاطر نشان کنیم که برای رهایی از این معضلات نمیتوان از قهر و یا تمسخر استفاده کرد. تأکید میکنیم برای رهایی فقط و فقط باید از عقل و استدلال بهره برد، نه جنگ و دعوا. باید زمان را هم در نظر گرفت. چیزی که قرنها در اندیشه خیلی از مردم جا خوش کرده است مطمئناً با اجبار و نه با حیله و نیرنگ از بین نمی رود. مطمئناً نه با اجبار و نه با حیله و نیرنگ از بین نمی رود و حتی نباید انتظار داشت که در مدت زمان کوتاهی برطرف شود. ولی با استدلال درست و منطقی و اثبات مزیت‌های دموکراسی کم کم فرهنگ قهرمان پرستی و اسطوره سازی دین از میان مردم رخت برخواهد بست و جای خود را به منطق و استدلال خواهد داد. زندگی مردمان با دغدغه کمتری پیش خواهد رفت و تضمینی برای وجود آزادی و دموکراسی در نسل‌های بعد خواهد شد. به امید آگاهی تمام مردم جهان. بهار 1403 خورشیدی، سوئد، علیرضا غلامی. پایان.